شما فکر کن که اومدی یه محصولی که همیشه وارداتی بوده، گفتی حالا الان داریم مشابهش رو توی ایران تولید میکنیم. خلاقیت یعنی اونجا. چون هیچ کس حاضر نیست قبول کنه که ما این توانایی رو داریم که بتونیم محصولی تولید کنیم که میتونه برای شما حتی خوشمزه‌تر و جذابتر از محصول مشابهش باشه. میخوام بگم این چالش‌ها شاید تو هیچ کشور دیگه این شکلی وجود نداشته باشه. به کورنر دلارام محبوبی خوش اومدید. از دلارام دعوت کردم به کوزی کورنر بیاد تا با هم در مورد حوزه نوشیدنی‌های انرژیزا گپ بزنیم. ما با نوآوری خیلی فاصله داریم. مثلا قدم‌های اولیه برندینگ راجع به انرژیزا رو بتونن بردارن. به عنوان شخصی که 15-16 سال تو این صنعت داره فعالیت میکنه، با چه محدودیت‌هایی روبرو بوده؟ یعنی افرادی که میتونن خودشون وفق بدن و با این شرایط کار کنن، یه خلاقیت. برای اینکه این محدودیت‌ها رو رد کنه، چه تصمیمات خلاقانه‌ای گرفته؟ چه کارهای خلاقی انجام داده؟ اینجوری که شما باید در لحظه تصمیم بگیرید. با هم مروری داشتیم روی تاریخچه 20 و چند ساله‌ای که تو این فضا، تو این بازار نوشیدنی‌های انرژیزا وجود دارن، حضور دارن. یک سری چیزا داره عوض میشه ها، ولی روندش خیلی کنده تو ایران. در مورد مخاطب‌های مختلفش گپ زدیم. امروز که داریم با اینا صحبت می‌کنیم، تمام معادلات تو میتونه در لحظه به هم بخوره. از یک جایی به بعد متمرکز شدیم روی ویژگی‌های شخصیتی خودش. من شکار کردم اتفاقای دور و برمو. چجوری داره ایده پردازی میکنه؟ دلم میخواد یه اتفاق عجیب تر بیفته. چجوری داره به کارش نگاه میکنه؟ تو زندگی دنبال چه چیزیه؟ احساس میکنم من در حد تواناییم به نقطه‌ای نرسیدم. اگه فکر میکنید این موضوعات براتون جالب و جذاب خواهد بود، با من و دلارام محبوبی همراه باشید. نه بابا این حرفا چیه؟ قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، بد نیست باز بگم که ما رو به کسانی که دوست دارن خلاق‌تر باشن پیشنهاد بدیم. این تنها کمک جدیه که ما از شما میخوایم. کمک کنید جامعه مخاطبمون رشد کنه و بزرگتر بشه. بریم ببینیم با دلارام در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری دلی؟ خوب، عالی. دمت گرم اومدی کوزی کورنر. مرسی از تو که دعوت کردی که بیام. فدات شم. سوال اصلی و مهم برای من این بودش. 15-16 ساله داری روی نوشابه‌های انرژیزا، نوشیدنی‌های انرژیزا کار میکنی. البته سن و سالی که ندارم ولی خب. چند سال داری میشه؟ از 87؟ تقریباً بخوام از 85 حساب کنم که افتضاح میشه اوضاع، حتما 87 حساب کنی. حالا دیگه واقعاً ببین یه چیزی واقعاً عجیبه. نوشابه انرژیزا پیوند خوردن با مهمونی کردن، با رفتارهای هیجان انگیز، با کامیونیتی جوون و فعالیت‌های خیلی عجیب غریب که همه اینا مورد داره. بله متاسفم. همه اینا محدود ممنوعه. اصلا یکی از دلایلی که تبلیغات نوشیدنی‌های انرژیزا خیلی کار سختیه به خاطر اینه که تمام نقاط مصرفش نقاط ممنوع است. یعنی چیزایی که تو اجتماع به صورت روتین گفتن این ممنوعه، این اشتباهه، اینو نکن، این اینه، ولی خب دقیقاً نقاط مصرفش متاسفانه همونجاست. البته اگه بخوام خیلی مارکتینگی بهش نگاه کنم، اصلا نباید این جمله رو بگم. بعد برگردم بگم نه، ورزشکارا میتونن استفاده کنن، افراد زمانی که خسته هستن نیاز به انرژی دارن، ولی در واقع توی مهمونی‌ها خیلی استفاده میشه. خب برای شخصی مثل تو که 15-16 سال توی این حوزه فعالیت داری میکنی، خلاقیت کجای این ماجرا قرار گرفته؟ وقتی انقدر دستت بسته است، داری چی کار میکنی که میتونی کارت رو پیش ببری و مشکلی برات ایجاد نشه؟ دقیقاً اصلا موضوع همینه. واسه چه سوال با مزه‌ای پرسیدی. ما بارها خواستیم با شرکت‌های مختلف فعالیت داشته باشیم و وقتی که نشستیم جلسه گذاشتیم با هم دیگه قرار شده صحبت کنیم، در نهایت منتهی شده به این که خب الان قرار شد تهش چی کار کنیم. ما حتی داریم توی یک کشوری زندگی میکنیم که خارج از این مواردی که گفتی، ما به عنوان یک نوشیدنی حساب میشیم که این نوشیدنی از نظر وزارت بهداشت اجازه تبلیغات نداره. یعنی ما اجازه رفتن روی بیلبورد،
اجازه رفتن تو مدیاهای محیطی، حالا از جمله تلویزیون، از جمله بر فرض اگر روزنامه، مجله یا هر چیزی هستش به صورت راحت و روتین نداریم. نه ما خیلی از محصولات دیگه هستن. مثل حالا یه سری از اسنک‌ها، چیپس، پفک، نوشابه، سیگار و غیره. بنابراین ما حتی داریم تو این کاتگوری هم حساب میشیم. یعنی ما خارج از این که نمیتونیم تو مهمونی‌ها باشیم، روی بیلبورد بریم، تو مدیاهای محیطی باشیم، میگم انقدر محدودیت‌های عجیب غریب داریم. ولی اتفاقا به نظرم این محدودیت‌ها کارمون رو بامزه‌تر کرده. یعنی یه روزایی، حالا الان شاید کمتر، بعد از کرونا یه ذره این اتفاقا کمتر و کمتر شد، اما قبل از کرونا یه روزایی اصلا هر چیزی به ذهنمون میرسید ناشی از این محدودیت بود. انقدر محدود بودیم، میگفتیم خب حالا چیکار کنیم؟ حالا بریم توی این نقطه این فیلم برداری رو بکنیم، این محتوا رو تولید کنیم، با این آدم این کار رو انجام بدیم. اگر بگم خلاقیت توی نوشیدنی انرژیزا، چه از سمت من که دارم این کار رو انجام میدم، چه هر کس دیگه‌ای، کامل برمیگرده به خودمون و ما بسیار آدمای خلاقی هستیم و بسیار همه چی بکر، یونیک مال خودمونه. این هم کاملا اشتباهه. ما هممون تو زندگیمون که رول مدل داریم، ولی حتما تو بیزنسمون هم داریم و تو نوشیدنی انرژیزا مطمئناً موفق ترینی که داره فعالیت میکنه یه انرژیزاییه که همه میشناسن و خب ما مسلماً پشت اون رفتیم و یک سری از فعالیت‌های اونو اجرا کردیم. اما ممکنه بگی که خب اون که این محدودیت‌ها رو نداشت، اما یه جوری روی اکستریم اسپورت، روی ورزش‌ها کار کرده بود که هر انرژیزایی که وارد مارکت میشه به صورت ناخودآگاه وقتی نگاه میکنی میبینی یه نوکی به اکستریم اسپورت زده. در نهایت داره اون رو نگاه میکنه دیگه. حالا اینکه این بازار محلیه، اینجا ایرانه، باید لوکال فعالیت کنی، باید نگاه کنی تارگتت کیه، چه آدمایی هستن، چه جوری باشون برخورد کنی، همه سر جاش. اما به صورت کلی وقتی داری نگاه میکنی میبینی طرف درست رفته راهو جلو دیگه. پس همه میخوان دنبال روی اون باشن. یه سوالی اولش پرسیدی که اصلا به این نقطه رسیدیم چه تأثیری روی این خلاقیت داشتش. تو فکرشو بکن که بهت میگن که امروز که میخوای این کارو انجام بدی، به قول تو توی پارتی نمیتونی باشی، رو بیلبورد نمیتونی باشی، این کارو نمیتونی بکنی، این کارو نمیتونی بکنی. هی بسته و بسته ترس میکنن. تو باید ناخودآگاه با خودت فکر کنی، بگی که خب من الان تارگتم کیه؟ حالا واسه این تارگت چه کار بامزه تری بکنم؟ بعد میای نگاه میکنی. کیه؟ همینو میخوام بگم. بعد میای نگاه میکنی میبینی که از اون ورم دست و بالمون بسته است. این نوشیدنی برای کسایی که ناراحتی قلبی و عروقی، فشار خون، حساسیت به کافئین، دیابتی، افراد باردار، افرادی که زیر 18 سالن، بالای 60 سالن، برای همه ضرر داره. هی داره محدود و محدودتر میشه. اونا رو کی داره میکنه؟ این نوشیدنی کافئین داره. خب کافئین، قند، در نهایت برای این افراد مضره. مگه اینکه با صلاح دید خودشون مصرف کنن. ما میگیم بچه‌هایی که زیر 18 سال هستن تو همه جای دنیا، زیر 16 سال هستن، بهتره که مصرف کافئینشون رو به حداقل برسونن و ترجیحاً بهتره نوشیدنی انرژیزا مصرف نکنن. اصلا تو گایدلاین نوشیدنی انرژیزا این موضوع هست. حالا افرادی هم که بالای 60 سال هستن به مراتب باید رعایت کنن در مصرف کردن. حالا هم به دلیل قندش، هم به دلیل گازش، هم به دلیل کافئینش. بنابراین تو حتی فکرشو بکن از این سمت هم داری محدود میشی. یعنی وقتی داری راجع به نوشیدنی انرژیزا صحبت میکنی انقدر این پارامترهای محدودیتت زیاده که ناخودآگاه میگی اصلا دارم چیکار میکنم. شاید برای همینه که خیلی ها سمت نوشیدنی انرژیزا نمیرن برای تبلیغات کردن. یعنی سختشونه حتی پروژه های انرژیزا رو قبول کنن. ما داشتیم انرژیزاهای تو بازار که بنا به یک سری دلایل و یک سری از اتفاقات حتی بیلبوردهای محیطی خیلی زیاد رفتن، یه سری فعالیت‌های این شکلی هم انجام دادن. اما اگه بخوام سوال کنم بگم مثمر ثمر بوده، واقعیت اینه که تا اونجایی که من میدونم مثمر ثمر نبوده. چرا؟ چون حتی این تبلیغات گسترده با اون تارگت محدود و یه مورد دیگه‌ای که خیلی محدودتر میکنه همه این موارد اینه که نوشیدنی انرژیزا جز کالاهای ضروری مصرف خانواده نیستش. یعنی وقتی یه خانم خونه میره تو سوپرمارکت خرید کنه، کالاهای ضروری روزو داره میخره، هیچ وقت یه نوشیدنی انرژیزا رو تو سبد کالاش نمیذاره. سبد کالای خانم خونه شامل شیر و پنیر و ماست و یک سری موارد ضروری میشه. حتی نوشیدنی انرژیزا رو اگر یه آمار بگیری توی مارکت، به صورت عادی شما تو طول هفته فروش بالایی نداری. شاید بیشترین فروشی که داری در آخر هفته است. و حتی اگه بخوای از نظر قیمتی بررسیش کنی، نمیگم قیمت بالایی داره.
اما قیمتش قیمتی نیست که شما بگی به صورت یک نوشیدنی که حتما تو مهمونی میخواد استفاده شه، نوشیدنی انرژیزا رو بگیرم بذارم. خیلی‌ها ترجیح میدن با توجه به محدودیت‌هایی که براشون وجود داره، یه نوشیدنی‌هایی با قیمت‌های پایین‌تر رو انتخاب کنن تو مهمونیشون بذارن. پس ما از همه ور محدودیت داریم. ولی به نظر من این محدودیتایی که همه جای دنیا هست دیگه. البته نمیشه هم گفت اون همه لحاظ جای دنیا. سلامتی و اون داستانا، شما هم لحاظ قیمت و اینا منظورمه. ببین از لحاظ قیمت و اینا خب نوشیدنی انرژیزا تو کشورهای دیگه قیمت بالایی نه، اینجا هم قیمتش بالا نیست. اما خب ما از نظر وضعیت اقتصادی بخوایم نگاه کنیم و نوع رفتار خرید آدم‌ها توی ایران یه خورده متفاوته دیگه. حالا شاید به خاطر اینه که شما تو جاهای دیگه دنیا وقتی میری، فروشگاهایی که دارن محصولاتو میفروشن، مارکت‌ها همه هایپر مارکتن، بزرگن. شما میری خرید مثلا یه بازه زمانی طولانی‌تر تو انجام میدی. این کانسپت بقالی و سوپرمارکت و کوچه به کوچه و شهر به شهر اکثرا همه جای دنیا وجود نداره. اما خب تو ایران هست. شما کمتر شاید پیش بیاد. هستن آدم‌هایی که این کارو میکنن، ولی کمتر پیش میاد بری خرید طولانی مدت تو انجام بدی از سوپرمارکت. اکثرا میای میگی من امروز برم یه سری خرید کنم، فردا مهمون دارم. الان برم یه خرید کنم، اینا رو تو خونه ندارم. و ما میگیم ما تو این سبد کالا اکثرا جایی نداریم. یعنی بیشترین خریدار ما هم آقایون هستن از نظر جنسیتی تا خانم‌ها. آقایونن که میرن خرید میکنن، حالا برای مهمونی‌ها و غیره، و این محصول تو سبد کالاشون میذارن و میارن. اما خب این رفتارهای خرید به مرور زمان هم قابل تغییر بوده. یعنی شاید توی بازه‌های زمانی بنا به نوع زندگی‌ها این رفتار خرید تغییر کرده باشه. اما چیزی که من دارم میگم به صورت روتینه، به صورت عمومه. تو جاهای دیگه دنیا نه، واقعیت خیلی این شکلی نیستش. اما اونجا هم این محدودیت‌ها رو داریم. حالا اونجا چی جبرانش میکنه؟ یه سری از محدودیتایی که تو گفتی ندارن دیگه. تو پارتی‌ها میتونن باشن، تو کلاب‌ها، تو بارا میتونن باشن. حتی با این که میدونیم ضرر داره نوشیدن، یعنی مصرف کردن نوشیدنی انرژیزا با الکل، میدونی که یکی از معروف‌ترین چیزایی که وجود داره ودکا ردبوله. و بنابراین میخوام بگم این محدودیت‌ها براشون نیست، راحت‌تر دارن فعالیت میکنن، راحت‌تر کار میکنن و مدیاهای بیشتری در اختیارشونه. یعنی با اینکه ما الان میدونیم که روی یوتیوب خیلی پیشرفت کردیم و اینا، ولی خب هنوز هم برندها توی ایران خیلی وارد یوتیوب نشدن. فعالیت خاصی روی یوتیوب انجام نمیدن. اما همه جای دنیا شما مدیا، یکی از مدیاهایی که در اختیارشون شاید یوتیوب باشه که دارن روش فعالیت میکنه. ولی میگم به نظر من این محدودیت‌ها باعث میشه که تو هی خلاق‌تر بشی و تو نوشیدنی انرژیزا که نگاه میکنی، اصلا نه اینکه بگم فقط راجع به این برندهایی که من باشون کار میکنم، اکثراً با مزه است. شاید همه دارن یه مدل رو میرن جلو، چون در نهایت تارگتمون یکیه، فقط باید بهش بگیم اینو نخور اینو بخور. اما با این حال دارن با مزه میرن جلو، یه سری فعالیت‌های با مزه رو دارن انجام میدن. تنها باگی که وجود داره اینه که ما امروز با هم دیگه صحبت میکنیم، انرژیزایی که وارد بازار میشه حتی فردا صبح هیچ ارزش افزوده‌ای، هیچ وجه تمایزی، هیچ ویژگی خاصی نسبت به انرژیزای قبلی که تو بازار بوده نداره. یعنی شاید عدم خلاقیتش به خاطر نوع مارکت ایران باشه، به خاطر محدودیت تو تولیدمون باشه یا هر چیز دیگه ای. اما زمانی که مانستر وارد بازار شد، ردبول تو بازار بود و مانستر برای اینکه بتونه با ردبول رقابت کنه، قوطیای 500 میلی لیتریشو وارد بازار کردش. بنابراین یه وجه تمایزی داشت. اما امروز اصلا ایراد از برندهای دیگه نمیگیرم و حتی خود ما هم شاید تو بازار. ولی خب همه شبیه هم دیگه ایم. یعنی وجه تمایز خاصی بین برندها وجود نداره. طعمی هم که همتون کلاسیک محسوب میشه دیگه. این به خاطر اینه که توی ایران تحقیقات نشون داده و تجربه ثابت کرده پرفروش‌ترین طعم کلاسیکه. یعنی آدم‌ها یک سری مقاومت در مقابل مصرف انرژیزای طعمدار داره. خیلی پرفروش نیستش انرژیزاهای طعمدار. نمیدونستم اینو. خب حالا با این شرایط، با این نکاتی که در موردش صحبت کردی، به من بگو دارید چی کار میکنید؟ خلاقیت الان اصلا به نظرت وجود داره یا نداره؟ ببین یه چیز خیلی بامزه‌ای که وجود داره از روزی که من با کوزی کورنر آشنا شدم و دارم آدم‌ها رو میبینم، پادکست‌ها رو میبینم و دارن توضیح میدن، اینه که خلاقیت معنیش برای آدم‌ها متفاوته. بله. ولی اکثر آدم‌ها فکر میکنن که خلاقیت یعنی که تو یک کار نوینی انجام بدی، یک کار متفاوتی انجام بدی و این کار قبلا کسی انجام نداده باشه و تو از ذهنت استفاده کرده باشی، تراوشات ذهنت باشه و حتما توش موفقی، چون خلاق بودی، چون یه ایده جدید بود و یک پروژه جدید اتفاق افتاد. اما
همونجوری خودت گفتی به نظر من اولین مورد اینه که کار کردن با این شرایط خودش یه خلاقیت. یعنی افرادی که میتونن خودشون وفق بدن و با این شرایط کار کنن یه خلاقیت. اما موضوع بعدی که وجود داره اینه که اینکه تو حتی اگر یک روشی از یک نفر دیگر رو میخوای پیاده‌اش کنی، بیای بگی که آقا من اینو دارم تو این نقطه، توی ایران، توی تهران، توی این شهرستان، توی این هر نقطه‌ای که هستی دارم اجراش میکنم، اگه بتونی به بهترین نحو خودت اجراش کنی باز هم به نظر من خلاقیته. ولی اینکه بگم یک کار جدید اتفاق افتاده و اینا، شاید برای خود من چندین مورد بوده که برام بامزه بوده و احساس کردم که توی اون نقطه چیزی که به ذهنم رسیده در اون لحظه برای من نقطه‌ای بوده که احساس کردم خلاق بودم. میتونم راجع به اونا دونه دونه مثلا با همدیگه راجبش گپ بزنیم و صحبت کنیم که برای خودم حداقل بامزه بوده و الان یه یادآوری خاطرات میشه توی این نقطه. برای منم جذاب در موردش صحبت کنیم، ولی قبلش میخوام یه نکته‌ای که در لفافه گفتی رو روش نور بتابونم. تو اومدی تو صحبتات یه مرزی قرار دادی بین خلاقیت و نوآوری. متاسفانه آدم‌ها فکر میکنن نوآوری همون خلاقیته، ولی این دوتا متفاوته. همونطور که داری میگی ادپته کردن با شرایط بومی، یک رفتاری که همه جای دنیا داره اتفاق میفته، سینک کردنش، همخوان کردنش، لازمش خلاقیته. ابزاری که داری استفاده میکنی برای پیاده کردنش، برای پیش بردنش، برای اینکه کارکرد داشته باشه، خلاقیته. اینو اول گفتم یه ذره اشاره روش کنم، خواهش کنم که پس من دیگه همه رو تو لفافه میگم شما بازش. نه واقعا همینه. ببین به خاطر اینکه انقدر حالا اصلا گفتنش اینجوری شاید عجیب باشه، ولی ما اصلا همین که داریم واقعیت توی ایران یک سری کارها رو انجام میدی خودش خلاقیته، چون تو از یک پیچ و خمی باید گذر کنی که این پیچ و خم خارج از شرایط کاری خودت، یعنی شرایطی که مختص کار خودته، شرایط اجتماع هم هست. آفرین. یعنی تو یه پیچ و خمی داری که تو پیچ اول میگه آقا این اتفاق دیگه تو کار من میفته دیگه، تبلیغات همینا رو داره. پیچ دوم که میری میبینی نه اصلا هیچ ربطی به تبلیغات نداره. پیچ دوم کامل یه دنیای دیگه است و تو هنوز از پیچ اول گذر نکردی، پیچ دوم چپ میکنی، حالا دوباره ماشین رو صاف میکنی، میافتی پیچ سوم، دوباره میخوری به یه مشکل دیگه و بعد در نهایت میبینی که چقدر جون تو میگیره، چقدر داره خسته راحت میکنه. بعد میای نگاه میکنی میبینی که خب پروژه اول اینطوریه، پروژه دوم یه ذره بیشتر وفق پیدا میکنی، پروژه سوم بیشتر، پروژه چهارم بیشتر. بعد در نهایت نگاه میکنی میگی آفرین، دیدی که تو این پیچا باید چیکار کنی، فرمونو چجوری بپیچی که چپ نکنی و بعد میگی آفرین اقلا تو این نقطه‌ام خلاق بودم، تونستم از پس یه سری اتفاقا بر بیام که مسیرم هموارتر شه، چپ نکنم، سرعتم تندتر بشه. پس یعنی میخوام بگم اون خلاقیته که من میگم حتی تو رفتن مسیرم برای ما مهمه. بله. چون اینجایی که داریم زندگی میکنیم اینا میطلبه. حالا اینطوری داری میگی، منم بد نیست یه اشاره ریزی داشته باشم. ما چیزی به عنوان نوشابه انرژیزا 20 چند سال پیش اصلا نداشتیم. تازه به صورت قاچاق از اوایل دهه 80، اواخر دهه 70 شروع شد وارد ایران شدن. تو فکر کن یه محصولی که اصلا وجود خارجی نداشته برای یک مخاطبی که تا حالا همچین چیزی رو نه دیده بوده نه شنیده بوده، حالا توی 20 چند سال با فعالیت هایی که امثال شما مثلا انجام دادید شده یک بخشی از زندگی روتین و عادیشون، روزمرهشون، شده مزه آخر هفته هاشون، مزه مهمونی هاشون. دقیقاً. خب یعنی نه تنها یه مقاومت سیستماتیک قانونی وجود داشته، اینکه راه خودت رو باز کنی توی جامعه و مردم و مخاطب کردنشون، اونم باز دوباره یه قصه جدایی داشته. همین که فرهنگش رو ایجاد کنی که میشه یک نوشیدنی با این تفاصیل گاز داشته باشه، کافئین داشته باشه، حالا یه مقداری قند داشته باشه، اما بیاد تو سبد کالات قرار بگیره، بعد بیاد رو میزت قرار بگیره و بعد به نقطه برسه. حالا یه چیز بامزه بهت بگم، الان این جمله رو گفتی، الان نه، اما سالهای نه چندان دورتر در گذشته حتی نوشیدنی انرژیزا یه بازه زمانی این جایگاه پیدا کرده بود که اگر تو کنسول ماشینت داشتیش
یعنی تو یه قدم متفاوت ویژه‌ای بودی. و به نظر من خلاقیت تو اون نقطه تو اوج خودش بود. چون تو تونسته بودی یک محصول رو به نقطه‌ای برسونی که به من شخصیت، به من هویت داشت. یعنی وقتی میذاشتیش بهت هویت میداد. یعنی من این آدمم با مصرف این نوشیدنی. و میگم به نظر من اینا همش میتونه جنبه‌های خلاقیت. حالا بچه‌ها ممکنه نشنیده باشن اینا، یا بچه‌های همسن سال ما فراموش کرده باشن. اوایل که اومده بود، همسن سال تو دیگه من اختیار داری. اوایل که نوشیدنی انرژیزا وارد مارکت ایران شده بود، قشنگ من یادمه اینا اعتیادآوره، توش اکس داره، برای همین داره سر حالت میکنه، زیاد نخوری بچه دار نمیذاره بشی، نمیدونم فلان مشکلاتو برات به وجود میاره. ما داشتیم این چیزها رو تجربه میکردی. یعنی من نوجوان و جوون اون موقع وقتی انرژیزا میخوردم، هم تو خانواده، هم تو دوستا، هم تو فامیل، هم تو جامعه، اصلا یه چیز با مزه‌تر باید بگم. البته من به عنوان یه مخدر قشنگ نگاه میکردم. دقیقاً میخوام بگم و یک اتفاق این چنین تو یک بازه زمانی افتاد، اسم نمیبرم، ولی یه بازه زمانی وزارت بهداشت اومد اعلام کردش هر محصولی که حالا مشابهش میتونه توی ایران تولید بشه، میدونیم که دیگه قرار شدش که وارداتش انجام نشه. و بنابراین خب هیچ کدوم اینا قرار نبود بیاد. شما وقتی که یه محصول وارداتی داری و تا امروز داشته وارد میشده، اصلا این ذهنی و روانیه دیگه تو همه محصولات وجود داره. حالا از امروز به بعد شما میگی که من این محصول مشابهش ایرانی دارم. الان فرهنگش جا افتاده ها. ولی اون زمان، الانم نمیگم کامل، ولی خب نسبت به اون زمان خیلی بهتر. اون زمان شما فکر کن که اومدی یه محصولی که همیشه وارداتی بوده، گفتی حالا الان داریم مشابهش رو توی ایران تولید میکنیم. خلاقیت یعنی اونجا. چون هیچ کس حاضر نیست قبول کنه که ما این توانایی رو داریم که بتونیم محصولی تولید کنیم که میتونه برای شما حتی خوشمزه تر و جذابتر از محصول مشابهش باشه. میخوام بگم این چالش ها شاید تو هیچ کشور دیگه این شکلی وجود نداشته باشه. و اصلا من یه چیزی که همیشه به همه میگم، شاید مثلا نمیدونم با تو هم صحبت کردم، تو صحبتام با هم گفته باش، به نظر من کلا ایرانی‌ها خلاقن. کلا خلاقن. به خاطر اینکه یک، خودشونو با هر شرایطی وفق میدن. اینکه تو خودتو با هر شرایطی هم بتونی وفق بدی، این نیست که بگی تو آدم مثلا منعطفی هستی. در واقع میدونی تو از همون خلاقیتت میاد که تو هر شرایطی میدونی باید چه شکلی برخورد کنی. میدونی برای همین دارم بهت میگم نمیتونم بگم اینا همش منعطف بودنه. من به نظرم یه چاشنی خلاقیت داره که تو میدونی تو این موقعیت باید چه برخوردی بکنی، تو این لحظه چه کاری بکنی بهتره. اینجا یه قضیه رو چجوری بچلونیش که بتونی اون چیزی که ازش میخوای بهره برداری کنی. اوکی، من میدونم خلاقیت توی این بخش ها هست، ولی توی فعالیت ها دوست دارم واقعا بدونم دارید چی کار میکنید. یه اتفاق جالبی که افتاده که الان همونش که خودت گفتی اینه که امروز که ما داریم صحبت میکنیم، به قول تو هم اینترنت گسترده شده، هم نوع رفتار مصرف کننده عوض شده. تارگت ما بزرگ شده، تارگت گذشتمون، و جای خودش داده به یک نسلی به نام نسل زد که هم باهوشترن، هم متفاوت‌ترن، هم نوع برخوردشون متفاوت‌تره. در عین حال داریم میریم رو به سمت این که همه دارن میرن دنبال یه نوع لایف استایل دیگه. این تبلیغات، این خلاقیت به قول تو هر دوره‌ای تغییر کرده. یه دوره‌ای بودش که ما میگفتیم که آقا مخاطب باید توی ایونت باشه، فقط حضوری ببینه، سامپلینگ و پروموشن باشه. ولی امروز که داریم با هم صحبت میکنیم میبینی اکثر فعالیت آدم‌ها داره میاد مرتبط میشه با سوشال مدیا. یعنی میایم میگیم آقا یه محتوای جذاب‌تر تولید کنیم، یه کار متفاوت‌تر انجام بدیم، روی سوشال مدیا باشیم. حالا روی اینستاگرام، به قول تو داریم روی VOD کار میکنیم، روی پلتفرم‌های دیگه داریم میریم. حالا الان پلتفرم‌هایی که تو ایران داره فعالیت میکنه. ما با توجه به همون صحبتی که اول کردی که دست و بال برندها بسته است، نوع تبلیغاتی که داره انجام میشه یک سری‌هاش برای همه ثابته. یعنی چی؟ نه اگر من قرار باشه که روی یه پلتفرمی تبلیغ کنم، چه من، چه یک برند دیگه، چه یک برند مشابه اون، همه داریم روی همین پلتفرم تبلیغ میکنیم. حضور داری به خاطر اینکه از بقیه عقب نیفتی. و حتی نوع تبلیغاتمون نمیتونه متفاوت باشه. هممون تو یک چارچوبی تحت عنوان پری رول، تحت عنوان پروداکت پلیسمنت، و یا اینکه بگیم که آقا یه اصطلاح خودشون حالا میگیم تقدیم میکنه یا هر چیز دیگه‌ای دارن،
که من بسیارم باش مخالفم برای انرژیزا، اما دارن تحت این عنوان کار میکنن. حالا میگیم آقا یه سری دیگه موارد هستش تحت قالبای دیگه. شما چیکار میکنین که خلاق میشین میگین ما میخوایم یه کاری رو اسپانسر بشیم؟ شما چیکار میکنین که میگین میخوایم خلاق باشیم و یه ایونتی برگزار کنیم؟ شما چیکار میکنین که میگین خلاق میخوایم باشیم و میخوایم سامپلینگی بکنیم؟ چیزی که هستش اینه که واسه ما از سالهای گذشته تا الان همیشه میگفتیم که آقا این پروداکت، این محصول باید به صورت خنک در اختیار مخاطب قرار بگیره و در لحظه و تو نقطه‌ای که انتظارشو نداره این محصول رو مصرف کنه و بتونه بهمون بگه که آقا الان تو اون لحظه چه حسی داشته و بتونه ارتباط برقرار کنه با این محصول. اگه ازم بپرسی بگی از گذشته تا الان این موضوع تغییری پیدا کرده، میگم راستشو بگم هنوزم برای آدم‌ها جذابه. هنوز هم جذابه توی نقطه‌ای که شاید اصلا انتظارش رو نداشته یه قوطی خنک از یک محصول در اختیارش قرار بگیره و در لحظه بتونه اون حسی که از اون قوطی میگیره رو تو ذهنش ماندگار کنه برای دفعه بعد که میخواد بره خرید کنه و از ذهنش، از ضمیر ناخودآگاهش یادش باشه که این محصولی که داره میبینه همونیه که تو اون نقطه‌ای که انتظارش نداشته سامپل شده، دستش بوده، جایی که انتظارش نداشته مصرف کرده. اما در خصوص ایونت هایی که داره برگزار میشه، سالهای پیش شاید تعداد ایونت هایی که توی ایران داشت برگزار میشد خیلی کمتر بود. اگه نگاه میکردی بیشتر ایونت هایی که داشت برگزار میشد ایونت هایی بودش که همین نوشیدنی‌های انرژیزا برگزار میکرد. از ایونت های اسکی بگیر تا مسابقات اسکی تا بقیه موارد. اما این روزا خب همه برندها دارن ایونت برگزار میکنن و هر کسی به نوبه خودش، با فرهنگ خودش، با نوع رفتار خودش، نوع ایونتش هم متفاوته. سایز مارکت بزرگ شده، این همه برندها بیشتر شده. ببین فقط انرژیزا نه ها، تمام برندها دارن این کار رو انجام میدن. شاید امروز که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم، اتفاقا سوال خوبی پرسید، چی شد که انقدر ایونت زیاد شد؟ اتفاقی که افتاده اینه که تمام آدم‌های این روزها به صورت کوچیک، گروهی و بزرگ با تعداد بالا میتونن برای خودشون ایونت برگزار کنن. و چون یک مدیایی داریم به نام اینستاگرام که میتونه خیلی راحت براشون خبررسانی کنه و یک اتفاق کوچیکو خیلی بزرگتر نشون بده، شما فکر می‌کنی همه میتونن ایونت بذارن؟ و من اینو قبول ندارم. زمانی که گودر بود ایونت میذاشتیم، زمانی که یاهو گروپس بود ایونت میذاشتیم، زمانی که فیسبوک بود ایونت میذاشتیم. یه تغییر دیگه اتفاق افتاده انگار. چون اون فعالیت‌ها بوده ولی مخاطبه کمتر بوده، ولی الان آدما بخش روزمره‌شون شده برن توی رویدادهای مختلف شرکت کنن. تعداد رویدادها خیلی زیاد شده. شاید فرهنگمون هم عوض شده. متوجه شدیم که میشه تو اتفاقهای مختلف رویدادهای متفاوت داشت. شاید متوجه شدیم که میشه سخنرانی کرد، صحبت کرد، ایونت برگزار کرد. اما چیزی که می‌خواستم بهت بگم اینه که همیشه وجه تمایز انرژیزاها تو این اتفاقا و رویدادها اکثراً برگزار کردن ایونت‌های ورزشی بوده که کمتر برندی سمتش میره. یعنی نمیتونم بهت بگم خلاقیت، اما به دلیل اینکه آقا ما همیشه میگفتیم که این اکستریم اسپورت به درد انرژیزا میخوره. این ورزش‌های اکستریم اسپورت شاید برای خیلی‌ها هنوزم که داریم راجع بهش صحبت میکنیم خیلی مفهوم نباشه. مثل اسکیت بورد بوده، مثل اسکیت اگریسیو بوده، اسنوبورد بوده، ویک بورد بوده، مثل یک سری ورزش‌هایی که واقعا آدرنالین تو خونه ترشح میشه. مثل بریک دنس بوده، مثل بی ام ایکس بوده. وقتی نگاه میکنی میبینی شما اگه به یه برند پیشنهاد بدی مسابقه بی ام ایکس رو اسپانسر میشی، شاید خیلی براش جذاب نباشه. اما بهش بگی مثلا مسابقه سازه‌های ماکارونی دانشگاه خواجه نصیر رو حاضری اسپانسر بشی، براش جذاب‌تره. بنابراین همیشه این ایونت‌های ورزشی اکستریم چیزایی بوده که نوشیدنی‌های انرژیزا داشتن ساپورتش میکردن. یعنی امروز که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم روی سوشال مدیا، متاسفانه من اینو گفتم همیشه که اینستاگرام داره به سمتی میره که شما به زودی زود فکر کنم احتمالاً دیگه نیازی به سی وی نداشته باشی. آدما وقتی میخوان چکت کنن ببینن که تو چه نقطه‌ای هستی، میرن رو پیج اینستاگرامت، از روی عکسات، تعداد موچوال فرندزت، چه نوع آدم‌های موچوال فرندزتون هستن، کیا رو فالو می‌کنی نمی‌کنی و آخرین لوکیشنی که زدی بالای عکست کجاست تو رو قضاوت می‌کنن، برای اینکه بتونن باهات کار کنن، برای اینکه بتونن باهات معاشرت کنن و غیره. حالا خارج از این موارد میخوام بگم که توی یه همچین عصری داریم زندگی می‌کنیم. اگه یاد باشه قبلش داشتیم یه گپی هم با هم دیگه می‌زدیم، من بهت گفتم احساس می‌کنم توی این نسل خلاقیت خیلی کم شده. و دلیلش هم گفتم به خاطر اینکه تلاشی برای خلاق بودن نمی‌کنن. چون انقدر همه چی در دسترسشونه و انقدر دارن سعی می‌کنن که از ابزارهایی که دستشونه استفاده کنن
دیگه احتیاج نمیبینن که شاید مثل ما برن یه خلوتی کنن، یه گوشه‌ای بشینن، یه چیزی ببینن براشون جذاب باشه، نوت بردارن، بگن ای وای اینجا میشد این کارو بکنیم. خیلی راحت با یه سری ابزارهایی مثل هوش مصنوعی که الان در اختیارشون هست سعی میکنن این خلاقیت رو ببرن. البته همه جای دنیا داره این اتفاق میفته، این مختص ایران نیست. اما تو اون بازه‌های زمانی گذشته‌تر حسین، ما بیشتر تمرکزمون روی یه سری ایونت ها بود و یه سری سامپلینگ ها که انجام میدادیم و یک سری کارهای ریزتر که انجام میشد که اصطلاحاً حالا خیلی زیرپوستی داشتیم این موارد رو انجام میدادیم. شاید داشتن یه آدمی توی مهمونی ها برای اینکه همیشه کنار خودش محصولات ما رو داشته باشه و خیلی نامحسوس داره این کار رو انجام میده، تو اون بازه زمانی داشت برامون انجام میشد، شاید سخت‌تر بود، الان هم داره انجام میشه و برامون راحت تره. حالا ممکنه بگی که خب این چه ربطی به مدیا داره؟ توی مدیا که تو چیزی نشون نمیدی نسبت به اینکه داری همراه این آدم توی مهمونی یا داری محصولاتو میفرستی. نه واقعا نشون نمیدیم، اما ما از رو همین مدیا متوجه شدیم که کیا مناسبن برای اینکه بخوایم باهاشون در ارتباط باشیم، برای اینکه بخوایم انتخابشون کنیم، دور و برشون رو ببینیم، آدم‌های دورشون رو ببینیم و ما این آدما رو انتخاب می‌کنیم. از نسل زدن، سن خیلی پایینن، کوچیکن، مهمونی میرن، معاشرت میکنن، آدم دور و برشون زیاد دارن و ما این محصولاتمون رو، نوشیدنی انرژی زامن رو در اختیارشون قرار میدیم. اینا تو هر مهمونی که میرن با خودشون میبرن، اما انگار که ما بهشون ندادیم. یعنی اتفاقی که افتاده اینه که انگار اینها خودشون همیشه دارن این محصول رو میگیرن، تهیه میکنن، وارد مهمونی میکنن، با خودشون میبرن. اصلا این آدمو با این محصول میشناسن، میگن فلانی اومد با خودش هم فلانو میاره. این یکی از اتفاقایی که میفته. جهت‌دار دارید این کار میکنه. بذار یه چیزی رو باز کنم. من سوالم اینطوریه، ببین ما مثال یه تیمی داره ردبول وینگز تیم که تو کل دنیا تیم سامپلینگ خودشه، جاهای مختلف میفرسته، کارنیوال میخواد باهاشون راه بندازه، خیلی واضح و علنی داره محصول رو سامپل میکنه. دقیقاً پروموت میکنه. اما خب. از این جنس داری میگی یا زیرپوستی و نیتیو تر داری میگی؟ زیرپوستی. آها. یعنی یک سری افرادی هست. حالا اینا دارن به عنوان چهره این کار رو میکنن؟ نه. اینا آدم‌های کاملا عادی با یک روابط عمومی بالا، یک وضعیت مالی شاید متوسط رو به بالا، یعنی همیشه توی مهمونی، اوقات خوش، اتفاقهای میدونی خودشون هم خوششون میاد. آدمو کلا دوست دارن یه اتفاق متفاوتی رو تجربه کنن، مخصوصا وقتی که سنشون پایینه. یعنی وقتی سنت میره بالاتر خب شاید دیگه برات جذابیت لازم نداشته باشه. اما تو سنای پایین‌تر این اتفاق داره الان میفته. یعنی داری میگی که اگر مثلا 5 سال پیش 6 سال پیش تمام تمرکزتون روی رویدادها بود، الان رفتید سمت کامیونیتی‌ها، جوامع کوچیک. من دارم میگم همین کامیونیتی و همین جوامع کوچیک رو اون زمان هم داشتیم، اما متفاوت‌تر بوده. میخوام تفاوت این سالها رو بهت بگم. اون زمان ما چند نفر آدمی رو که الان خودت داری میگی همه همدیگه رو میشناختیم، شاید انتخاب میکردیم برای یه سری از این موارد. اما امروز که داریم با هم صحبت میکنیم ممکنه از 50 تا آدمی که من میخوام باشون کار کنم و دارم باشون کار میکنم من اسم ببرم تو یکیشون هم نشناسی، چون شاید بگیم آقا نه سن و سالامون به هم میخوره، نه مدل مهمونی کردنشون به هم میخوره. یعنی اصلا میخوام بگم که همین مدل تبلیغات عوض شد. شاید نوعش عوض نشده باشه ها، نوع همونه. ما همچنان داریم محصول رو به یک سری آدم میدیم، وارد مهمونی میشن، همراه خودشون میبرن و اصلا سامپل نمیکنن. داره میذاره روی میز، هست کنارشونه، این آدم با این محصول رفته و اصلا شاید کادو برده، فلانی اصلا شاید کادو برده. اما ما اینو شاید توی یه شکل و شمایل و اشل دیگه‌ای داشتیم در گذشته. امروز که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم اشلش تغییر کرده، شکل و شمایلش تغییر کرده. این به خاطر تغییر مخاطبه نی؟ چون نسل جدید دایرکت منشنینگ رو مخشه، تبلیغات مستقیم رو پس میزنه. یک این موضوعه. دو این که ما امروز که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم راستش رو بخوای بالغ بر 80 خورده انرژیزا فقط فکر کنم رجیستر شده تو ایران و همین امروز که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم من فکر کنم 100 تا انرژیزای تولید داخل، حالا الان من دقیقش رو نمیدونم که بهت بگم، همین الان داره فعالیت میکنه. تو اگه قرار باشه یک سری اتفاقهای روتین داشته باشی و اون تارگتت رو انتخاب نکنی و اون کامیونیتی مد نظرتو دقیقاً دست نظری روش، خب چرا باید فکر کنی که بین این همه انرژیزایی که وجود داره، این همه محصولی که مشابه تو وجود داره، تو باید انتخاب بشی از توی شل؟ تو باید یک چیزی برای ارائه داشته باشی.
این چیزی که برای ارائه وجود داره شاید برای یه سری محصولات دیگه تبلیغات تو نقاط فروشه. یعنی طرف وقتی میره توی سوپرمارکت میگه آقا توی این نقطه فروشه من دیدم این پکیج و بسته‌بندی خیلی خوشگل‌تر بود، امروز به جای این پنیر رو برمی‌دارم. در نهایت اگه دقت کرده باشیم روی یه سری از محصولات تغییر پکیج و بسته‌بندی خیلی سریع‌تر اتفاق میفته. شما می‌بینی هر روز داره بسته‌بندیشو عوض می‌کنه، خودشو می‌خواد بروز کنه، می‌خواد تو بازار عقب نمونه. همه این موارد رو اما تو انرژیزاها شما نگاه می‌کنی اکثرا تغییری تو بسته‌بندی نمی‌بینی. نگاه کنی می‌بینی که مدت زمان‌های خیلی زیادی همون بسته‌بندی داره اونجا وجود داره، توی اون شلف چیده شده و شما باید بری یکیشو برداری. چی میشه که شما بین این همه محصولی که اونجا که در واقع شما حتی تنوع بسته‌بندی نمی‌بینی، همه قوطی‌ان. حتی تنوع سایز هم خیلی نمی‌بینی. همه یا 250 یا نهایتاً اگه وجود داشته باشه 500 که اونم چند تا برند داره. چی میشه که تو رو انتخاب میکنه؟ چی میشه که بین این همه آدمی که داره میره اونجا ممکنه برگردی بگی آقا قیمت خیلی مهمه. البته قیمت خیلی مهمه برای اینکه تو بخوای تارگت تو انتخاب کنی که داریم راجع به کدوم تارگت صحبت میکنیم. بنابراین ممکنه یه سری‌ها باشن که یک سری قیمت‌های دیگه مد نظرشون باشه و یک سری اجناس دیگه رو انتخاب کنن. اما اگر بخوایم تو زمینه قیمت خود ما هم که الان محصول و مثال دارم میگم وجود داره صحبت کنیم، شاید 50 برند دیگه، 50 تا محصول دیگه هم قیمت ما باشه. چرا وقتی من میرم توی یه مارکت دلیل انتخاب این محصولی که الان من دارم روش کار میکنم چیه؟ من نوعی باید یه چیزی رو قبلا ازش دیده باشم. میتونه یه خاطره خوب باشه، میتونه یه حس خوب باشه، میتونه یه حس تقلید باشه، میتونه یه حس اینکه دیدی فلانی داشت اینو میخورده بذار اینو بگیرم. توی این راستا خیلی از برندها میان رو دنبال سفیر برند، یعنی سفیر برند رو میگیرن روش کار میکنن. اما خارج از سفیر برند بودن، موضوعی که این روزها وجود داره اینه که این نسل، یعنی نسل زد، شاید خیلی دنبال سفیر برند نیست. دنبال چیه به؟ این نسل زد خیلی عجیبه. یه آدم‌هایی و فنشن، یک اتفاقاتی و فنشن که شاید اصلا برای من و تو خنده‌دار باشه. یا میبینی که یه یوتیوبر خیلی معروف برای اینا مثل بوت میمونه و بعد من برمیگم عقب نگاه میکنم میبینم زمان ما تو ایران نبود البته. یعنی ببین یکی از بزرگترین قرارداد ردبول و نینجا بود. نینجا رو نمیدونم میشناسی یا نه، معروف‌ترین استریمر دنیا بود. میخوام یه چیز دیگه بگم. الان چیزی که هستش اینه که من وقتی دارم میگم روی یوتیوب، خب داریم راجع به ایران صحبت میکنیم. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ یعنی راجع به یه جایی داریم صحبت میکنیم که ما هنوز ذهنیتمون اینه که یوتیوب فیلتره و خیلی از آدما نمیبیننش. میخوام بگم نسلی رو داری باهاش صحبت میکنی که عجیب رفتار میکنه. یعنی تمام اصلا تلویزیون نمیدونه چیه، معادلات ما رو به هم میزنه. یعنی داریم ببین زمان ما مثلا میمدی میگفتی که آقا همین جایی که داریم زندگی میکنیم ما 5 تا شبکه تلویزیونی داریم. گذشت این شبکات ماهواره‌ای داریم. گذشت داریم وارد یه سری از مدیا مثل فیسبوک و غیره و اینا میشه. اما امروز که داریم با اینا صحبت میکنیم تمام معادلات تو میتونه در لحظه به هم بخوره. تو میای میگی آقا یوتیوب فیلتره، خیلی آدما نمیرن، بعد نگاه میکنی میبینی که اینا همشون تو یوتیوبه. بعد میای یه دونه مثلا آدمیو میگی که خب آقا این یوتیوبر خیلی معروفه، اینا همه دارن میرن سمتش، یهو میبینی به قول خودشون یهو همه دیسش میکنن. بعد تو تمام تبلیغاتت یهو میبینی که معکوس شد. بعد میای نگاه میکنی، میای روی بستر اینستاگرام، میای میبینی که کدوم مثلا الان با این بلاگر کار کنی، الان با این اینفلوئنسر کار کنی، با این واینر کار کنی، با این مثلا هر کدومو که میای کار میکنی دوست داری کیس استادی باشون برخورد کنیم؟ حتی اگر فکر میکنی کاری کردی، همکاری داشتی، اسم ببر، در موردش حرف بزن، ببینیم چی بوده قصهش. چرا که نه، خیلی بامزه است. بذار این شکلی با هم صحبت کنیم. تا 1-2 سال گذشته ما البته فکر کنم همه همینجوری بودن. یه سری واینر بودن روی اینستاگرام که این واینرها اصطلاحاً بهش میگفتن، فکر می‌کنم واینر، چون باعث طنز می‌شدن و خنده می‌شدن. و ما اینا همونایی بودن که تو پارک‌ها و اینا، اون اکیپ پارکی‌ها رو داری میگیری؟ همشون دیگه. حالا خنده‌دار می‌خواستن ویدیو بگیرن، طنز باشه، و هر کاری که این شکلی بود انجام میده. خب تب و تابش داغ بود. بعد تو میومدی میگفتی که بذار خودم رو وفق بدم، با اینا کار کنم، برم جلو و از این بازار و مارکت عقب نمونم. یهو میگذشت 2 ماه 3 ماه گذشت، شاید مثلا 2 تا از برندهای معروف بزرگ مثل میهن یه کار موفقم باشه انجام دادن.
حالا اینجا الان بردم ولی نمیدونم، شاید بعداً بخوام مثلا بگم که پروژه بعدی میهن که دوباره با همین واینرها بود بسیار پروژه ناموفقی شد. چه تفاوتی ایجاد شده بود؟ بازه زمانی عوض شد. دیگه واینرها رو بورس نیستن. یعنی میخوام بگم داریم تو مارکتی کار میکنیم که تو بازه زمانی کوتاه حتی آدم‌هایی که میلیونی فالوور جمع کردن در لحظه میتونن جذابیتشون رو برای این افراد از دست بدن. اینقدر این نسل هیجانی تصمیم میگیره. مثل ما نیستن. ما اگه یه تصمیم میگرفتیم وفادار بودیم بهش. این نسل وفادار نیستن. خب الان من اصلا یه سوالی گفتی برگردیم به عقب نگاه کنیم، من به جای 2 سال 4 سال برگشتم. مثلا زمان پندمی و لاکداون و اینا چیکار داشتید میکردید؟ چون من یادم فعالیت‌های مارکتینگی انرژیزا قطع نشده بود ولی جنسش عوض شده بود. ما تو زمان پاندمی و کرونا و اینا بیشتر همین رفته بودیم سمت تبلیغات، یعنی روی اینستاگرام، روی تولید محتوا، کانتنت تولید میشد. میگفتیم که الان با ورزشکارامون این محتوا، یعنی ببین سعی کردیم از چیزهایی که از قبل داشتیم حالا بهره برداری کنیم برای اینکه بتونیم تو یک مدیای دیگه استفاده کنیم. ما همیشه اصلا میخواستم برم به این سمت که به این جاها رسید که بگم که یکی از مواردی که ما تو مهمونی‌ها داشتیم این آدم‌ها بود. ما شاید یه مورد دیگه‌ای بودش که اون زمان‌ها خیلی استفاده میشد تا بعد برمیگردم رو پاندمی. به نام SPM ها بود. تو احتمالاً حضور ذهن داری که SPM ها اصلا چی بود، به چه دلیلی به وجود اومد. SPM ها استودنت برند منیجرها بودن که تو دانشگاه‌ها بودن، فعالیت می‌کردن. اما همین امروز که دارم باهات صحبت می‌کنم، حتی کانسپت SBM استودنت برند منیجر شاید تو دانشگاه دیگه خیلی رواج پیدا نکرده باشه. چرا؟ دانشگاه غیر حضوری شده تو پاندمی. بعد از اینکه دانشگاه غیر حضوری شد، همین امروز که با هم دیگه صحبت می‌کنیم به دلیل برق لاب دوباره ممکن دانشگاه غیر حضوری بشه، تا عید میگن نیست. و میخوام بهت بگم حتی این موردی که انقدر قشنگ داشته تا یه دوره استفاده می‌شده، امروز انقدر رفتارها تغییر کرده نمیتونیم ازش استفاده کنیم. یه موضوعی که ما داشتیم همیشه این بودش که میگفتیم که البته این چیزی نیستش که خلاقیت ایران باشه، خلاقیت من باشه، من نوعی، یه چیزی بوده که از اون سمت برداشته شده ایدش. و این بوده که شما یه سری ورزشکاری داری که این ورزشکارا رو وفادار به برندت می‌کنی و چون ورزشکارای حرفه‌ای تو یک سری از رشته‌هایی هستن که این رشته‌ها هیجان انگیزن، آدم‌ها خوششون میاد، محتواهای نسبت به این ورزشکارا رو می‌بینن، تو اسپانسر این ورزشکارا میشی، ازشون محتوا تولید می‌کنی و این ورزشکارا تو لایف استایل زندگیشون استفاده می‌کنن. ما تو اون دوره پاندمی این ورزشکارا رو از قبل داشتیم. زمانی که پاندمی شد اومدیم هی گفتیم آقا شما یه سری محتواهایی تولید کنی که آدم‌هایی که شما رو دوست دارن، فن شما، دنبال روی شما، بیان این محتواها رو ببینن و براشون جذاب باشه و این محصول از خاطرشون حذف نشه. فکر نکنن که کلا نیست، وجود نداره. بنابراین تو اون بازه زمانی ما بیشتر رفتیم به این سمت. ولی یکی دیگه از مواردی که الان داریم روش کار می‌کنیم همین ورزشکاران. یکی از مواردی که داریم روش کار می‌کنیم همون سامپلینگه. مدلش عوض میشه، اما همچنان تو نقطه‌ای که تو انتظارشو نداری داریم یک محصولی رو بهت میدیم، مثل توی خیابون، مثل توی پمپ بنزین، مثل توی شرکت محل کارت، وقتی پشت میزت نشستی، حتی موقعی که توی باشگاهی داری ورزش میکنی. بچه‌های ما دارن میرن سامپل میکنن، نوشیدنی انرژیزا میدن، یعنی توی نقطه‌ای وای میستن، تو رو بهت نوشیدنی میدن که شاید تو اصلا تو اون نقطه انتظار گرفتن این نوشیدنی خنکو نداری. مهمونی‌ها رو داریم، سعی میکنیم با یک سری افرادی که توی سوشال مدیا آدمایی هستن که بامزه ترن. حالا اصلا اگه بخوام راجع به سوشال مدیا بگم که خیلی بامزه است، اصلا یک دنیای دیگه ایه. میگم من اینستاگرامو میخوام بدم دستتون. میگه اینستاگرام ما نمیتونیم کار کنیم. چرا؟ آخه ما نمیدونیم محتوا چی تولید کنیم. مگه تو باید بهش بگی چی کار کنه؟ وایسا بهت بگم چقدر راحت متوجه میشه داره درست میگه. که امروز که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم، یه برندی میاد نگاه میکنه میگه که آقا سامپلینگ تو خیابون با ماشین جواب داده، هپی لایف انجامش داده، منم دارم سامپلینگ با ماشین تو خیابون میکنم. مدل ماشینمو عوض میکنم، 2 تا هم میکنم، همه خیابونا هم نمیچرخم، فقط بالا شهر میچرخم. بعد میام نگاه میکنم، میگم آقا من میخوام اپلیکیشن بزنم، میخوام برم تو استارتاپ. بعد میایم نگاه میکنیم میبینیم اینجا قدرت نوآوری نداری. چرا؟ چون تو در نهایت هر کاری که میکنی باید منجر به فروش بشه. و بعد میای نگاه میکنی میبینی اگه کار قرار باشه منجر به فروش بشه، پس تو در نهایت
نمیتونی بیشتر از یه حدی بودجه بذاری بخوای برای این کاری که نوآوری توش داشته باشه خلاقیت به خرج بدی. بنابراین میخوام بگم من اگه بخوام بگم چی کارا میکنم، آره ما الان در حال حاضر یه سری بچهای تخس کوچولو رو گرفتیم، بهشون باکس هپی لایف میدیم. وارد مهمونی میشه، میگه من اومدم. همین، من اومدم. بهشون هم گفتیم نه میگیم با هپی لایف اومدم، نه هپی لایف تو چشم طرف میکنه، نه جایی میذارین که هیچی، میگی من اومدم. میریم میذاری باکس هپی لایف تو اونجا. 4 پک داریم، گیفت میفرستیم. من تو بازه‌های زمانی مختلف برای آدمایی که تو این دوران، تو این سال‌هایی که کار کردم کانکشن باشون زدم، مثلا یهو اول ماه برای تمام بازیگرا، خواننده‌ها، دیجی‌ها، بارمنا، اینفلوئنسرها، هر کسی که میشناسم، یهو میبینی اول ماه شده برای همشون دم در خونه هاشون داره باکس میره. اصلا طرف انتظارشو نداره، اصلا فکرشو نمیکنه، ولی همه تو خونه هاشون هپی لایف دارن. یه بازه زمانی میشه میبینم یه مناسبت خاصه، بنا به اینکه این مناسبت به قیافه کی میخوره، تو مناسبت یه گیفت مخصوص طراحی میکنم برای همه میفرستم. من انقدر این آدما رو نسبت به خودمون وفادار کردم، وقتی طرف میاد نگاه میکنم، من الان گیفت شب یلدا فرستادم، تو ناخودآگاه نگاه میکنی میبینی مثلا هفته گذشته 3 تا تور استوری گذاشتن تو همش هپی لایفه. نمیدونم اون یکی پسر شخصی گذاشته یهو ارگانایزر بگ دستشه. یعنی من یه کاری کردم تو چشم بچرخونی ناخودآگاه هپی لایف ببینی. یعنی دیگه دست خودت نیست، دست تور لیدر میبینی، دست خواننده میبینی، دست نمیدونم. من مثلا بچه‌ها بهم زنگ میزنن مثلا میگن کنسرت داریم. خب همه برندها فکرشون اینه که وقتی میگن کنسرت داریم اجازه بدیم با مدیر برنامه‌هاش صحبت کنیم، ببینیم که الان کنسرت داره، میتونیم یه کاری با هم دیگه انجام بدیم، کانتر بذاریم اینجا، یه رول اپ بذاریم اونجا. من زنگ میزنم میگم کنسرت داریم، میگه میگم کیترینگت کیه؟ میگه فلانی. میگم بهش بگو من 10 باکس فرستادم بک استیج بره تحویل بگیره. بعد میرم شب مثلا دعوت کردم میرم اونجا میبینم رو میز همه هپی لایفه. ما با نوآوری خیلی فاصله داریم. پس قدمای اولیه برندینگ راجع به انرژیزا رو بتونن بردارن. من الان نگاه میکنم میبینم هیچ جای دنیا تو حتی یه شرکتی میای بیرون که محصول مشابه تو رو داره، نمیتونی بری توی یه شرکت دیگه کار کنی تا یه بازه زمانی. بله. قرارداد داری. تو ایران این قرارداد که نداری هیچی. من ورزشکار داشتم با من قراردادش امروز تموم شده، فردا صبح یه برند دیگه رفته گرفتتش. یعنی استراحت نداشته 6 ماه یه سال هیچی. چون من باهاش نمیتونم ببندم، ولی برند بعدی هم میگه نه که من کسی باشم اما برندم کسی که پولشو داده گنده است، من که کسی نیستم. ولی برمیگره میگه با فلانی کار کرده بگیرینش. یه بار به تو گفتم عصر جدید احسان علی خانی برنامه رو نشون داد، من احساس می‌کردم مادر این بچه‌هام نشستن پای تلویزیون، تمام بچه‌هایی که به سن بودن یا یه روزی اتلت من بودن یا باشون کار کرده بودم، اصلا بعد نگاه می‌کنم می‌بینم الان همونا دارن دور بین این برنده انرژیزا میچرخن. میدونه این اشتباهه. ما هنوز تو اصول اولیه‌اش موندیم. نوآوری که خیلی دوره ازمون. یه جایی بعد خودت صفر باشه تو قضیه دیگه. من میگم ورزشکارایی که مال برند دیگه بودن پیش من نیان کار کنن. اگرم از پیش من رفتن جای دیگه‌ای، کاش با یه برند انرژیزا کار نکنم. ولی دارم همین الان کسی که خیلی هم پسر خوبیه، خیلی سال من باهاش کار کردم، یه ورزشکار خیلی بامزه اکستریم هم هستش، شده رئیس کمیته خودشون هم شده و همه این موارد. ولی امروز با این برند کار میکنه، فردا این برند، پس فردا این برند، هیچ وفاداری نداره. من شاید تنها سعی که کردم توی این سالها، من آدمای دور و برمو تا جایی که تونستم وفادار به خودم نگه داشتم. کامیونیتی خودتو ساختی باشون؟ یعنی ببین یه جوری به برند وفادار نگهشون داشتم که بگم که تو خیلی باحال بودی که این برند اومده سمتت، این برندم همیشه کنارت هست. اگه 1% احساس کردی که باید بری، یه نگاه به دور و برت بکن، به کامیونیتی که داری توش زندگی میکنی. اگه دور و اطرافیانت همه فن این برندن، تو هم به نظرم بمون، نرو جای دیگه. ببین این رابطه ساختنه یه نکته خیلی ظریفی توش هست. ماهایی که کارمون اینه با ذهنیت این که رابطه کاری داریم میسازیم، داریم پیش میریم و سرمایه گذاری روش میکنی، اونا بندگان خدا یه جایی به بعد فکر میکنم ما رفقاشون هستی. نه حسین، اینجوری فکر میکنی. این رابطه شخصیه، بذار بهت بگم تو این دوره زمانه دم همه اونایی که هنوز رعایتش میکنن گرم، با احترام به همه اونها، اصلا وجود خارجی نداره. آدما بابت منافعشون
بابت اینکه دارن کجا چه بهره‌ای از یه اتفاقی میبرن، دارن زندگیشون رو میسازن و میرن جلو. حتی انتخابشون واسه معاشرت کردن، قهوه خوردن با آدما بر اساس یک سری منافع و اتفاقاته. یعنی میخوام بهت بگم که این منی که دارم میگم، من دلارام نیستم. من برندمه. اگه دارم بهت میگم که مثال دارم میگم، من با ایشون کار کردم، من برند با ایشون کار کردم. این آدمه میخواد بره فردا با یه برند دیگه کار کنه. یه نگاه میکنه میبینه دوست بغل دستش هنوز داره با اون برند کار میکنه. اون 3 تا آدم دیگه که خیلی قبولشون داره، میگه که بابا اینا خیلی با کلاسن، بهتره باشون برم یه قهوه بخورن، داره هنوز با همون برند کار میکنه. بعد برمیگرده به این برند جدید میگه ببخشید من نمیتونم، آخه اینا همه. اجازه بده من اول به اون برند قبلیه بگم. این الزاما فقط به این دلیل نیستش که من براشون آورده مالی داشته باشم، آورده روابطی داشته باشم، اما این یه نگاه به دور و بریاش میکنه. شاید قسمت هوشمندانه قضیه اینجاست. من اگه این آدمو میام باهاش کار میکنم، نمیام فقط با این آدم از این کامیونیتی کار کنم، 5 تا آدم دیگه هم زخمی میکنم. چه اتفاقی میفته؟ این آدم وقتی میخواد بیاد خارج شه از کار کردن با من، یه نگاه به دور و اطرافش که میکنه، ببینه فقط خودشو داره خارج میشه، بقیه هنوز هستن. بعد میگه زایه است، بذار برگردیم. اصلا شاید کار قشنگی نباشه ها، ولی واقعیت اینه. واقعیت اینه که تو وقتی میخوای یکی رو زخمیش کنی، باید با اطرافیانش هم کار کنی. من الان مثلا میام توی ورزشی وارد میشم. من اگه بیام انحصاری توی این ورزش با این آدم کار کنم، خب قضیهش مشخصه. این آدم میگه میتونی انقدر هزینه بیشتر واسه من بکنی؟ من یا میگم آره یا میگم نه. این آدم اختیار اینو داره که بخواد با من کار نکنه و بره با یه برند دیگه کار. اما من وقتی وارد یه ورزشی میشم، میگم اینا رو برندت کنین، اینجاشو، این دورو. این ورزشکارا رو تو این مسابقه همشون رو با هم داشته باشین. این 5 نفر رو اینجا بهشون یه حالی بدی. اون 7 نفر هم بودن که اومدن تو اون روز مسابقه رو دیدن، خیلی آدمای بامزه‌ای هستن. واسه اونها هم یه کاری انجام بدی. بعد در نهایت اینا وقتی میشینن توی یه جمعی دارن با هم دیگه صحبت میکنن، میگن فلانی بابا این برند آره به منم مثلا فلان چیزو داد. نه دیدم اون روز فلانی هم ازش استوری گذاشته. نه بابا دیگه حتما دیگه فلانی استوری گذاشته، یه چیزی هست. خب این پیدا کردن شناخته رو چجوری دارید انجام میدید؟ خیلی روی چه میدونم سوشال لسنینگ دارید کار میکنید؟ توی دوره همیا و اکیپایی که هستید، کامیونیتیای کوچولویی که دارید میسازید، روابطتون رو قوی میکنید؟ تو نمیدونم اینو قبول داری یا نه که حالا همه آدم‌ها یک سری نمیدونم هیرو، رول مدل چیه تو زندگیشون دارن دیگه. خب حالا مثلا ممکنه تو به من بگی که اگه من این لیوانو دست تو ببینم، حتما من میرم این لیوانو میخرم. اما شاید اگه دست مثلا یکی دیگه ببینم نرم بخرم. پس من میگم که میگن چرا؟ هم نمیدونم، خوشم میاد ازش. چیزایی که دستش میگیره برام جذابه. ما اکثرا سعی کردیم آدمایی که این حالتشون بیشتره رو انتخاب کنیم و به جای اینکه هزینه کنیم یک قشر خیلی بزرگتری رو درگیر کنیم، روی این آدما بیشتر کار میکنیم. این آدما خودشون بخوان یا نخوان دارن برامون همین تبلیغات رو انجام میدن. متوجه منظورم میشی؟ مثلا سمت KOLایی که تو کامیونیتی‌های خودشونن دارن سعی میکنم تمام کلمات انگلیسی رو حذف کنم، نگم که بعداً بچه‌ها نیان بگن ما چرا توی ایران انگلیسی صحبت میکنیم. آره دارم از یه الفاظ دیگه استفاده میکنم که به همین برسم. تو هر دوره یکیشون رو انتخاب میکنی. یه روز تصمیم میگیری میگی آقا من میخوام این گروه از اینفلوئنسرها رو انتخاب کنم، براشون گیفت یلدا میفرستم. کار عجیب غریب چیکار کردی؟ مثلا سراغ چه میدونم فلان رپر، فلان راکر رفتید نرفتید، فلان استریمر، فلان یوتیوبر؟ اینا عجیب غریبه. روتینه ولی عجیبی که تو مارکت عجیب غریب محسوب میشه دیگه. مثال کار عجیب با مزه که کردیم. حالا تو چند سال گذشته چی بود؟ چند سال پیش یه روزی یه ویدئویی در اومد، یه پارکور کار بود توی شیراز و داشت دنبال اسپانسر میگشت برای اینکه بتونه سایر موارد رو ببره جلو و اینا. نمیگم کار شاقی واسش کردیم، کار عجیب و غریبی واسش کردیم، اما من این ویدیو رو دیدم، یعنی برای من همه فرستادن. گفتن دلارام اینو ببین، دلارام اینو ببین. و من به بچه‌ها توی 2 روز گفتم که جمع کنین بریم شیراز، پیداش کنیم، باش قرارداد ببندیم، اسپانسرش بشیم، بفرستینش مسابقه جهانی. بعد 16-17 سالش بود. الان اصلا دارم تعریف میکنم انگار انقدر گذشته دور بوده، حتی یه سری جزئیاتش یادم نمیاد. اما در اصل میخوام بهت بگم که اتفاقی که افتاد اینه که ما رفتیم
قرار گذاشتیم، این اومد تو هتل، سورپرایزش کردیم، باش قرارداد بستیم. اسپانسر اصلا تو بگو مبلغش X تومن یا X به اضافه است. تو اون بازه زمانی بین اون گروه بچهای پارکور کار، حالا همیشه تو وقتی یه اتفاقی میفته یه کاری انجام میدی، هم فیدبک‌های خوب داره هم فیدبک‌های بد داره، اما در اصل تو اون بازه زمانی بین تمام بچهای پارکور کار پیچید که چه کار باحالی اتفاق افتاده. یه آدمی، یه برندی اومد اسپانسر یه بچه‌ای شد که اینجوریه، داره این شکلی. حالا بعداً بماند که آینده اون چی شد، تو چه نقطه‌ای قرار گرفته، الان کجاست، مربیش چی شده، اینا اصلا کاری ندارم. میخوام بگم تو اون بازه زمانی اون اتفاق جالبی بود، اتفاق بامزه‌ای بودش. اتفاقی بودش که دلنواز بود. میدونی اینکه تو داری توی حتی اسپانسرینگ آدمی انتخاب می‌کنی که از قبل موفق نبوده. یعنی یه آدمی نبوده که بولد باشه، همه جا راجع بهش صحبت می‌کنن، قهرمان المپیک بوده، مدال طلا داشته و غیره. ولی میتونم با افتخار بگم توی بازه‌های زمانی خیلی گذشته دورتر، اکثر ورزشکارهایی که داشتن فعالیت می‌کردن تو ورزش‌های اکستریم ما باشون کار کردیم و خیلی خوشحالم از این قضیه، برای اینکه برام تجربه‌های جالب و شیرینی گذاشته. اما امروز حتی با این رویه هم نمیشه خیلی کار کردش. یعنی اون زمان بچه‌ها مجبور بودن بگن که ما تو ایونت‌ها حضور پیدا می‌کنیم، نوشیدنی می‌خوریم، میایم، یه محتواس با خود شرکت تولید کنه، خودشون خیلی اینستاگرام‌های عجیب غریب نداشتن، اما این روزا مدل کار کردن متفاوت میشه. تو بهشون محصولو میدی، میگی آقا این تعداد باید پست بذاری، استوری بذاری، خودت محتوا تولید می‌کنی، کارتو انجام میدی، میای و در نهایت میگی که من دارم مصرف می‌کنم. اگه امروز هم با من قرارداد تموم شد، فردا صبح میتونی بری با یه برند دیگه کار کنی. چیزی که اون زمان خیلی اینجوری نبود. این قراردادها بارها و بارها تمدید میشد. این آدما رو به عنوان نه سفیر برند تو اون اشل بزرگ، ولی سفیر برند تو یه اشل کوچیک‌تر میشناختن. وقتی راجع به اون آدم صحبت میکردن میگفتن که فلانی که با فلان برنده. البته من اگه بخوام راجع به شاخه اینستاگرام صحبت کنم، یک دنیای کاملا متفاوته با یک سری اتفاقای کاملا عجیب که ما تو هر دوره‌ای داریم یه قسمتش رو تجربه می‌کنیم، با یکی پیش میریم جلو و همه برندها هم دارن همین کارو انجام میدن و میان جلو. بهت بگم الان تو همین صحبتایی که بهت گفتم، من حتی واسه دادن هدیه، واسه تولید محتواهایی که اینا دارن برامون انجام میدن، هر دوره یک گروهشون رو انتخاب می‌کنیم. یعنی یه دوره میگم آقا داریم با تورلیزرها کار می‌کنیم، یه دوره میگم داریم با این اینفلوئنسرای لایف استایل کار می‌کنیم، یه دوره میگم با یه سری از افراد بامزه‌تر. حتی ما یه پروژه داریم که به زودی می‌خوایم ببریمش جلو، شاید بد نباشه این راجع بهش صحبت کنیم. این پروژه‌ایه که ما می‌خوایم استعدادها رو کشف کنیم، ولی این استعدادهای بامزه‌ایه. یعنی اینستاگرام به همه این قدرت رو داده که تو بتونی از طریق این تریبون بیای خودتو معرفی کنی. حالا یه سری آدمایی هستن که به صورت اتفاقی یه نفر ویدیوشون رو دیده، وایرال شده، مثلا یکیشو که من خودم اول دیدم که این ذهنیت رسید بهم که بخوام این کار رو انجام بدم، یه آقایی بود که خیلی هم سیبیل داره و یه آدم عجیب غریبی، حالا نشونت میدم بعدم، اصلا بهش هم نمیخوره. تالنت خاصی داره. این موزیک ترندی هستش که الانم پاپ شد. این داشت پلی میشد و اصلا تو انتظار داشتی که همه چی خارجی باشه، اصلا انتظار از این آقا هم نشی، یهو شروع میکنه گیتار زدن و با این میکسش میکنه و ایست خیلی بامزه. بعد دوباره یه دونه ویدیوی دیگه دیدم، یه دختر خانومیه داره پیانو میزنه، یا آقا پسری از پشت میاد داره ویولون میزنه، یهو میکس خیلی بامزه اینا. و بعد دیدم ما چقدر استعدادهای داریم. خب که خیلی اتفاقی جفته اینا روی موسیقیه یا کل پروژه روی موسیقی؟ نه اتفاقی داریم. آدمایی که حالا مثل کیا توی بیت باکس و اینا دارن کار میکنن، فعالیت میکنن. داریم آدمایی که سازهای مختلف میزنن، داریم آدمایی که اصلا خیلی بامزه است. یعنی قرار شد 4 تا داور داشته باشیم که این 4 تا داور از 4 گروه مختلف باشن و بعد این 4 تا داور بیان آدما رو قضاوت، آدما برای ما درست کنن، بفرستن، استعدادهاشون رو کشف کنن و بعد ما در نهایت با اون استعدادهایی که این 4 تا داور انتخاب کردن یه کار مشترک خیلی بامزه تولید کنیم. و بنابراین خوشحالم از اینکه میگم، یعنی این پلتفرم بهت این قابلیت‌ها رو میده که اگر میخوای خلاقیت داشته باشی از روی خودش انتخاب کنی و کارها رو ببینی و انجام بدی. این یه کاری که به نظر من خیلی فرصت عجیب غریبی ممکنه ایجاد کنه برای فعالین این حوزه ولی سمتش نرفتن CSVه. نمیدونم در موردش اطلاعات داری یا نه. همه CSR رو میشناسن به عنوان مسئولیت اجتماعی سازمانی که به عهده میگیری. یه لول عمیق‌ترش
میشه corporate social values که تو میای روی یک سری ارزش‌های اجتماعی که همراستا با ارزش‌های برند خودت سرمایه گذاری میکنی و من ندیدم خیلی مستقیم بیان کمپانی‌ها توی این حوزه روی این بخش مانور یه بدن. مثال برام میزنی؟ توی نوشیدنی‌های انرژیزا نه ها، اصلا تو زمینه FMCG، توی قسمت حالا خوراکی‌ها، نوشیدنی‌ها، هر چیزی که به ذهنت میرسه. الان تو جای من و میخوای یه همچین کاری رو انجام بدی، یه پیشنهاد میدی. ببین الان مثلا کیس استادی برای یه برند خاص تو ذهنم نیست بخوام بیام برات مثال برندی بزنم. نگو، پروداکتی بگو، محصولی بگو. ببین ولی چیزهایی که مثلا تو ذهنم ها تو FMCG ها یادم نسله سری فعالیت این مدلی داشت انجام میداد. فلان برندی که تهش برمیگشت مثلا به درخت، داشتش میرفتش چه میدونم 1 میلیون درخت میکاشت به خاطر اینکه یک ارزش برند اون مدلی بود. الان مثلا یکی از برندها روی زادروس سرمایه گذاری کرده. تو چقدر راجبش شنیدی؟ بیشتر خوندم تا شنیدن. نه. میخوام بگم ما همه داریم توی این دوره زندگی میکنیم، همه اینستاگرام داریم و هر برندی هر کاری میکنه اولین جایی که داره نشون میده توی یکی از این نقاطه. چقدر راجبش شنیدی؟ نشنیدم. خب اون کسی که داره میره بازی رو عوض میکنه، یک کسی بالاخره یک جایی باید شروع کنه دیگه. همه دارن هی برمیگردن نگاه میکنن ببینن بقیه دارن چی کار میکنن. همه بازی‌ها تو همه نقاط جواب نمیده. ببین جواب میده. مثلا ردبول یک زمانی اگر میومدش تمام تمرکزش رو میذاش روی اینکه محصولش رو نشون بده، از یک جایی به بعد رفت سمت احساسی که با اون محصول داشتش ایجاد میکرد. کوکاکولا همین کارو کردش، پپسی همین کارو کردش. همه اینها رفتن سمت اینکه یک سطح عمیق‌تری از مخاطب خودشون رو بتونن تاچ کنن. چقدر با مزه که اینو گفتی. ما در همین راستا داریم قوطی‌هایی میزنیم با لندمارک هر استان. داریم میگیم میخواد حسی، یعنی یه رابطه احساسی با مخاطبش برقرار کنه. ولی کوکا میاد میگه که آقا من یه فروشگاه میزنم، تمام وسایل رو با برند کوکا میفروشم. انقدر تونسته این وفاداری و این حس خوب توت ایجاد کنه، تو حاضری بری یه تیشرت با طرح کوکا بگیری بفروشی. آیا برندی داریم توی ایران که انقدر این حس رو به تو خوب منتقل کرده باشه که تو وقتی میخوای بری این لباس رو بگیری تنت کنی نگی لباس تبلیغاتیه؟ داریم ما. من خودم میتونم به شخص بگم یکی از برندهای ما شاید به این نقطه رسیده، اما نه انقدر قوی مثل کوکا، نه انقدر قوی مثل ردبول. چی باعث میشه که به این نقطه برسن؟ نوع تبلیغاتشون هست، نوع مارکتینگشون هست، نوع اون حسه، اون تفکری که نسبت به برندشون تو ذهن مخاطب ایجاد کردن هست. اما چرا تو ایران به این نقطه نمیرسی؟ تا حالا بهش فکر کردی؟ اصلا بیا راجع به CSR صحبت کنیم. اصلا بیا راجع به این صحبت کنیم که چرا زمانی که ما یه دستگاه داریم توی ایران، شخصی رو داریم داره میاد یه سری دستگاه تولید میکنه، شاید اصلا اشخاصی باشن، من نمیدونم، من یک نفرش رو میشناسم که شما پت قوطی رو میندازی توش، یه ووچر خیریه بهت میده در راستای بازیافت، و یا حالا یه سری دستگاه دیگه داره که غذای پت و اینا میده توی پارک‌ها و غیره میذاره. چقدر راجبش شنیدی؟ هرچی. چقدر برندها حاضرن برن سمتش و بتونن کنارش باشن و باش کار کنن؟ من ریسکشو پذیرفتم و روزی که با من جلسه گذاشتن دستشون هم درد نکنه، بسیار برام آدم مورد احترامیه، این کارم انجام دادم. ولی حتی تو ممکن اصلا ندیده باشه ما این کارو انجام دادیم. نه ندیدم. حتی ما با اینکه با خیریه بهنام دهشپور این کارو انجام دادیم، شاید اصلا هیچ وقت بهنامم راجع به این صحبت نکرده. میخوام بهت بگم یک سری چیزا داره عوض میشه ها، ولی روندش خیلی کنده تو ایران. بنابراین بازه زمانی که ما نیاز داریم، ما متأسفانه تو ایران خیلی برنامه‌ریزیامون طولانی مدت نیست. نه برای بیزنس کردنمون، نه برای برنامه‌هایی که داریم انجام میدیم، بودجه بندیامون و غیره، چون اصلا زندگیمون اینجوری که شما باید در لحظه تصمیم بگیری. شما الان یه بودجه بیای ببندی، یه برنامه بچینی برای 5 سال آینده، شما تو 5 سال گذشته 10,000 بار قیمت دلار نوسان پیدا کرده و غیره. با این تفاصیل میخوام بگم تو نمیتونی از برندها، من دفاع از برندها نمیکنم، اما نمیتونی ازشون انتظار داشته باشی بخوان خیلی نوآورانه، خلاقانه تو این قضیه برن جلو. دارن تلاششون رو میکنن و خیلی هاشون هم موفق رفتن جلو. من حتی یادم یه روزی من از یه برندی مثل رامک یه دونه تبلیغ دیدم، فکر می‌کنم جلوی ارگ تجریش بود.
یه دونه از این VR بود. شما اگر اشتباه نکنم و حالا ممکنه کاملش رو درست نگم، ولی یادمه که من چیزی که روی اینستاگرام دیدم، شما به عنوان یه آدم معمولی میری پشت یه میز میشینی، ازتون دعوت میکنن بشین اینجا و چشتون رو میبندن. حالا احتمالاً تست، الان حضور ذهن ندارم، تست پنیر بود یا هر چیزی. یهو تمام این دیوارا رو برمیگردونن، عوض میشه، به شما VR میدن. شما فکر میکنی که یه آدمی هستی تو دشت و طبیعت و کنار گاو و اومدی و داری پنیر تازه میخوری. یه تجربه عجیب بامزه. پس یعنی استفاده از VR، یعنی استفاده از این ابزار برای تبلیغات. اما آیا تو شنیده بودی راجبش؟ نه. اما یه روزی کوکا میاد 2 تا وینینگ ماشین میذاره، یه دونه تو هندوستان، یه دونه تو پاکستان، آدما رو به هم دیگه وصل میکنه، اون یعنی حس رو بینشون به وجود میاره و بعد همه میگن عجب تبلیغاتی. خیلی داری میگه تو نحوه ارائه باگ داریم؟ خیلی. خب چیکار کنیم؟ قصه بهتر بگیم؟ چیکار کنیم؟ شاید دلیلش اینه که خیلی گارد داریم، به غیر از اینکه باگ داریم. بذار الان من خودم تجربه خودم میگم. احتمالاً آدم وقتی این اپیزود رو ببینن 1 سال رو رد کردیم ما. چرا ما تا الان نرفتیم سمت همکاری تجاری با مجموعه‌ای، با اینکه از اپیزود اول اومدن سمتمون؟ چون با همون رویکرد معمول خودشون و اون ذهنیت قدیم خودشون همه میخواستن بیان ما کار کنن. نمیخواستن بیان برن سمت اینکه تجربه نو داشته باشن. میترسن. خب یکی باید این ترس رو بذاره کنار، استارت بزنه دیگه. اما خیلی خیلی جسارت میخواد. به حیث بامزه بهت بگم. بذار بهت یه چیز جالبی رو تعریف کنم. همه به ما برمیگردن میگن ما میخوایم اسپانسر شیم. بعد ما بهشون میگیم ما پارتنر میخوایم بشید. ول میکنن میرن. اول میپرسن تعریفش چیه و اینا. وقتی باز میکنیم که آقا ما دوست داریم کارهای نو با هم انجام بدیم، دوست داریم بریم قصه گویی رو وارد کنیم، دوست داریم بریم 1001 کاری که تا الان هیچکس نکرده رو باهاتون تجربه کنیم، دقیقاً میگم میریم خبر میدیم. ولی همه نشستن یکی بیاد انجام بده بعد بیان جلو. میریم خبر میدیم میدونی یعنی چی؟ یعنی چی؟ 2 تا حالت داره. یکی اگه یه روز یه چیز به من بگه میگم میرم خبر میدم، اگر جوابم منفی باشه که دارم به طرف احترام میذارم که حالا همون لحظه بهش نگم و اینا، یا اینکه مبالغ خیلی بالا میشه میگم اجازه بده خدا راجبش فکر کنید. ولی گاهی اوقات آدما وقتی میگن خبر میدیم یعنی من اجازهشو ندارم که این کار رو انجام بدم. ما توی گفتگوهای پشت پرده‌ای که با دوستانمون بالاخره داریم بیشتر اینه. حالا چرا یعنی تصمیم گیرنده نیست، باید جواب. حتی دایرکت به من گفته یعنی مستقیم آدمه برگشته گفته من باید به مدیر بالدستی خودم جوابگو باشم. نمیتونم بیام بگم که چرا این ریسک رو قرار شده بکنم. ببین حسین یه چیز با مزه راجع به خودم بهت بگم. ببین من اصلا آدمی نیستم که خودم تعریف کنم. تعریفم بکنی؟ ولی من اگر گاهی اوقاتم یه سری تصمیمای با مزه گرفتم توی نقاطی که هیچ کس نمیرفته رفتم و یه سری کارهای عجیب غریب کردم، دقیقاً تنها دلیلش همینه. تنها دلیلش اینه که من این واسه خودشینی نیستم، میتونی اینجا رو حذف کنیم، ولی تنها دلیلش اینه که من یک آدمی رو دارم توی شرکت که صاحب مجموعه است که به من اجازه داده اشتباه کنم و تنبیهش انقدر سخت نبوده که بار دوم به خودم اجازه اشتباه ندم و بعد روم حساب باز کرده، در نتیجه بهم قدرت داده. مثل یه پدر هست مثلا به بچهش میگه که برو انجامش بده، من پشتتم. اون میگه که رابطه پدر فرزندیه، تو کار کمتر پیش میادش. خب ولی میخوام بهت بگم که حالا اشل شرکت ما، سیستم کار ما، همونش که صحبت کردیم، تارگتمون، اصلا همه چون متفاوت تره. ولی شاید یکی از دلایلی که یه سری از تبلیغات‌ها، یه سری از اتفاق‌ها، یه سری از ریسک‌ها، یه سری از موارد تو ایران اتفاق نمیفته، همین رابطه بین مدیران رده بالا و افرادی که دارن توی این پوزیشن کار میکنن. یعنی خیلی وقتا میشه که اون فردی که داره به عنوان مارکتر، به عنوان کسی که حالا داره مارکتینگ میکنه، حالا چه مدیریت، چه کارشناس یا هر چیزی، تصمیم گیرنده‌ایه که داره این کارو انجام میده و میبره جلو. دلش میخواد یه جاهایی یه کار دیگه انجام بده، ولی نگاه میکنه میبینه که مدیریت باش مخالفت میکنه. و این ناشی از چیه؟ ناشی از اینه که تو ایران سیستم اکثر شرکت ها خیلی بهتر شدیم، ما خیلی عجیب غریب. یعنی یه سری از این استارتاپ‌ها که اومدن
واقعا اصلا یه سری از این مثلا شرکت‌ها مثل اسنپ، مثل دیجیکالا، مثل علیبا، اینا اصلا تغییر دادن، نوع رفتار رو تغییر دادن، اما میاد نگاه میکنه میگه من اگه این تصمیم رو بگیرم در نهایت فروش داریم یا نداریم؟ اصلا تو رفتی این کارم انجام دادی، خب بعدش اصلا این کارم کردی، خرید فلانی یا نخرید؟ اصلا اینم شد، رفت رو هدف فروش یا نرفت؟ نکردی؟ فروش نرفت بالا؟ پول نیومد؟ پولم عجیب دادی؟ خدا نگهدار. ترس از دست دادن کار، ترس مورد قضاوت قرار گرفتن، ترس رد شدن پروژه، ترس ندادن هزینه و همه این موارد باعث میشه تو ناخودآگاه بری توی کنجی و بگی ولش کن. بذار تو همون راهی که دارم میرم کار کنم، برای چی چپ و راست برم؟ یعنی من دارم وقتمو میذارم، انرژیمو میذارم، میرم این میرم اون و در نهایت مدیر من میخواد برگرده بگه چرا کردی؟ نمیکنم. اتفاق باحالی نمیفته، همین اتفاق روزمره کسل کننده موجود یعنی میشه گاهی دیگه. اوقات مثلا من یه موقعی مثلا برمیگردم به طرف میگم که مثلا زنگ میزنم میگه فلان جا میای، میگم آره میای، بعد میگه نمیخواین مثلا بیشتر روش فکر کنین و مثلا میدونی منظورش اینه که نمیخوام بریم تو هیئت مدیره، نکنه داری میگی آره بعدم میگم ببین من یه سری دایره اختیارات دارم، بر اساس اون دارم میگم اوکیه. میگه آره آخه ما پروژه‌مون رو اونجا گفتم الان برای من جذاب اومده به نظرم، من شرکت میکنم. خیلی وقتا هم اشتباه کردم واسه آدمیزاد جایز الخطاست، خیلی وقتا اشتباه کردم. من خیلی پروژه ها بوده قبول کردم، رفتم انجام دادم و به شدت پشیمون شدم. اما یه چیزی که هستش اینه که من نیست این کارو، خب شاید نمیدونم اشتباه یا درست، من نیست کارم واسم کار نیست. آدما به من میگن که دیوونه غرق شدی تو کارت. خب من عاشق کارمم، اصلا باورت نمیشه. من عاشق کارمم و بنابراین میخوام بهت بگم ریسکاشو میپذیرم. تو با شرکت‌های بین‌المللی که کار میکنی میبینی توی قرارداداشون با کارمنداشون، مخصوصا کارمندایی که مدیرای ارشد میشن، یک مبلغی رو گذاشتن به عنوان ضریب خطا. به طرف داره میگه تو فرصت این رو داری مثلا 1,000,000 یورو اشتباه کنی. طرف با خیال آسوده تر داره تصمیم گیری میکنه، بدون اینکه بخواد بره با والا دستیای خودش چک کنه، دبل چک کنه، تو هیئت مدیره ببره، تصمیم گیری میکنه، میره تست میکنه. حالا من نمیدونم، من چون این ور قراردادهای داخلی رو نمیدونم. ندارم. میدونی چرا؟ چون اصطلاحا بهشون میگن شرح وظایف دارن، اما توی شرح وظایفشون باید بتونم براشون به قول تو این جا رو، این ضریب خطا رو بذارم، اما ندارم. من الان به تو میگم که حسین اگه این اتفاق این پادکست خوب نشد، من دارم ساپورتت میکنم. ولی اگه خوب نشد، من بهت گفته بودم اشتباه کردی. یه ذرهش برمیگرده به کاراکتر خودت. ممکن ناراحت بشی، زود دیگه جا بزنی، بری و دیگه انجام ندی. ممکنم هست بگی که آبروم جلوی این رفتش و نمیخوام آبروم جلوی این بره. ممکنم هست برگه به خود بگی حالا شد که شد. میدونی یه ذرهش به کاراکتر اون آدم برمیگرده. اما خیلی مهمه که من اینور چه ساپورتی دارم تو رو میکنم. همه چی ساپورت مالی نیستش. میگم وقتی من دارم یه اشتباهی میکنم و تنبیهش اونجوری نیست که بهم بگه که دیگه این کارو انجام نده، یادت سری پیش تنبیه شدی، یعنی واسم جای اینو میذاره که یه بار اشتباه کردی، ممکنه دفعه دوم اون کارو انجام بدی، درست انجامش بدی. و به من جسارت اینو داده که توی نقاطی یه کارهایی انجام بدم که شاید اگه توی مجموعه دیگه بودم به راحتی انجامش نمیدادم. میدونی چی بهت میگم؟ چی باعث شده؟ اعتماد است؟ الان حرفه میگن خودش اینو میکنم، نه ولی واقعا این آدم قلبش خیلی بزرگه. یعنی چی قلبش بزرگه؟ همینو میخوام بهت بگم. مثلا دلگنده‌ای که میگی منظوره؟ دلگنده، آفرین. میخوام ببینم معادلش چی میشه که بخواد ریسک پذیره. میدونی به نظرش تو میتونی 1000 بار بخوری زمین ولی بعد یاد بگیری پشی. پا نشدی خدافظی کن. هدفت پا شدن نبوده. نمیتونی بیای بگی من 10,000 بار خوردم زمین خسته شدم. میگه خب خسته نباشی. آدماشو درست انتخاب میکنه، مهرهاشو درست میچینه. برای همینه برای ما آدم جذابیه. شاید هم یه روزی اون به این نتیجه برسه. همین خروجیه تاثیرگذاری هم بوده. شاید. میدونیم دستم یعنی با خیال آسوده تر داری کار میکنی، یا به قول خودت حتی
کار نمیکنم، یه چیزی عمیق‌تر از کاره. دقیقاً. ببین این که من شب تو خواب خیلی بامزه است. من خواهرم مسخرم میکنه. خواهر کوچیکم حالا احتمالاً اینو میبینه، حتما خجالت بکشم، خیلی خوبه. مثلا صبح بهش میگم من دیشب تو خواب می‌خواستم بخوابم، تو نوت موبایلم اینو نوشتم. اینجوری میگه تو عقل داری؟ بخواب شب. چرا باید شب موقع خواب به کار فکر کنی که تو نوت موبایل بنویسی؟ ولی باورت نمیشه حسین، من شب تو خواب تو نوت موبایلم می‌نویسم کاش هفته آینده با این آدم این کار رو انجام بدم. ممکنه نشه ها، ولی من حتی تو اون لحظه از روی دیدن استوریای اینستاگرامم فقط دارم به کار فکر میکنم. دلم میخواد، خوشم میاد. یعنی فکر نکن که احساس مسئولیته، فکر نکن وظیفه کاریم و ارق به کارم و وای نمیدونم چی داری از کار میگیری مگه؟ نمیدونم. شاید عزت نفس داری میگیری مثلا؟ شاید عزت نفسه، شاید اعتماد به نفسه، شاید قدرته، شاید معاشرته، شاید آدم‌های دور و برمه، شاید رها شدن از اتفاقات روزمره‌مه، شاید پناه بردن به یک چیزیه. اما هر چی بوده، شاید چون تو یه بازه زمانی نجاتم داده، برام جذابه. میدونی نقطه‌ایه که برام جذابه. آدما دیدی میگن که وای ما میریم سر کار فلان. آره خب هممون یه روزایی خسته میشیم. هممون یه روزایی کار اونی نیست که همیشه دوستش داشتیم. ولی من میفهمم یه روزایی انقدر به بچه‌ام کار میگم انجام بدن، بیچاره‌ها دیوونه میشن. احتمالاً زیر لب دارن با خودشون میگن وای شروع کرد باز، هرچی خودش تراوشاتش ذهنیشه به ما مشق شب میگه بنویسیم. ولی برای خود من این شکلی نیست. یعنی خب یه موقعیت‌های کاری از گزارشه اینه اونه که روتینه که همیشه میتونه کسل کننده باشه، همیشه میتونه جذاب باشه. ولی برای من این که دارم مثلا میگم پیج اینستاگراممو دارم نگاه میکنم، استوریا رپ میشه، بعد مثلا یه گروهی دارم برای بچه‌ها میفرستم. بچه‌ها دیگه یه موقعی مثلا 2 شب میگن ولمون میکنی، تو دلشون خواهم ولمون کن، بگذر ازمون، چجوری میتونیم بلاکت کنیم؟ ولی من حتی اون لحظه هم دارم چیزی که اونجا میبینم برام جذابه که بفرستم، بگم بچه نظرتون چیه؟ اینو بیایم میکسش کنیم با خودمون. حتی شاید باورت نشه. پریروز داشتم با بچه‌ها صحبت می‌کردم، یهو داشتم روی یکی از این خبررسانیایی که داره روی اینستاگرام انجام میشه نوشته بودش که آقا اسکوید گیم که اومده توی این 91 کشوری که داره اکرام میشه رتبه نخست داره. عین جمله‌مه توی گروهی که داریم با بچه‌ها حواستون از اسکوید گیم هم خیلی رو بورسه، نظرتون چه یه میکس محتوایی از این برند و اسکوید گیم داشته باشیم؟ که اصلا بچه‌ها فکر کنم همه فقط شنیدن دیگه جواب ندادن. بخوام بهت بگم برای من اصلا شاید اصلا من آدم خلاقی نباشم ها. بذار یه چیزی بهت بگم حسین. حالا این نظر خودت البته. ببین خیلی بامزه است. من همیشه به بچه‌ها میگم که آقا دیگه سن رفت بالا دیگه. واقعا داره میره بالا. اون نظرات و اون ایده هایی که الان یه بچه 18 ساله 20 ساله تو اجتماع صبح تا شب با چت جی پی تی، گوگل، لاب این ور اون ور اینستاگرام، یوتیوب فلان داره، من دیگه احتمالاً ندارم دیگه. ولی بازیگوشی‌های خودتو داری. دارم سعی میکنم که تو رو متمایز داره میکنه. دارم از اون بچه سعی 18 ساله. میدونی یه ذره سخته. تو هم سعی میکنی شبیه اونا باشی، هم سعی میکنی جایگاه خودتو داشته باشی، به سنت رفتار کنی، هم سعی میکنی که یادت نره تو کارت نیاز داری که شبیه اینا باشی. یه میکس خیلی سخت عجیب غریبیه. من دارم تلاش میکنم داشته باشمش. ولی میخوام بگم که من برای اینکه عقب نمونم لازمه که شب 2 شبم تو خواب به فکر این باشم که از این استوری اینستاگرام یه چیزی میتونه در بیاد یا نه. من برای اینکه عقب نمونم راجع به یعنی برام لازمه برم نگاه کنم فلانی داره چی کار میکنه. من برای اینکه عقب نمونم لازمه حتی یه موقعی که 2 نفر دارن با هم دیگه صحبت میکنن میشینم اینجوری نگاهشون میکنم ببینم دارم راجع به چی حرف میزنن. مثلا طرف میگه اصلا حرفای ما به دردت میخوره، میگم شاید یه تیکش به دردم بخوره. من برام هنوز لازمه که با آدما معاشرت کنم. یعنی یه موقعی میگم حتی آدما به من میگن چقدر معاشرت میکنی؟ چی بهت اضافه میکنه این معاشرت‌ها؟ خیلی چیزا حسین. عجیبه هیچکس باورش نمیشه اما خیلی چیزا. الان تو صحبتات داری میگی که چه میدونم من استوری دارم چک میکنم، رصد دارم میکنم، ایده میاد. ببین این تمرین مشاهده‌گریه دیگه. دقیقا. آدم باز میکنه ورودی‌هاش رو برای اینکه دیتای جدید بیاد، بعد با ذهن خودش تجزیه تحلیل میکنه. حالا تو میگی من خلاق نیستم، ولی عین خلاقیت وصل کردن یک چیزی به یک چیز دیگه.
خود خلاقیت تعریفش همینه دیگه. یک سری ورودی‌ها رو برای خروجی مورد نظر خودت با فلان هدف خاص میای خلق میکنی. تو هم داری همین کارو میکنی دیگه. شاید. ورودی داده رو داری. آیا این ارتباطات اجتماعی، این معاشرت هایی که با آدم ها میکنی داره به تو داده های جدیدی اضافه میکنه؟ به نظر من خیلی کلیشه‌ایه ها، خیلی کلیشه‌ایه. محاله تو با بدترین آدم 5 دقیقه صحبت کنی بعد بگی الکی هم نشستم حرف زدم. ببین تو همون 5 دقیقه مزخرف صحبته تو متوجه میشی عجب آدم مزخرفی بوده، این کاری که این انجام داده رو دیگه انجام ندم. غیر اینه خیلی به نظر کلیشه‌ای میاد، خیلی. ولی میگم تو مزخرف ترین آدم هم تو یه چیزی پیدا میکنی برای اینکه بتونی وارد ذهنت کنی. که من میگم که اصلا ما که اقلا خدا رو شکر تا این سن که رسیدیم یاد گرفتیم یه ذره الک کنیم، خیلی با آدمای که واقعا چیزی برای عرضه ندارن خیلی معاشرت نمی‌کنیم. ولی اینم که میخوام بگم شاید هم فکر کنم وای چه جمله مثلا مهربونانه، چقدر لطیف نگاه میکنه. نه، ولی به نظر من این روزها، یعنی این عصر، این نسل، این صحبتایی که الان داریم میکنیم، همه آدم‌ها یه چیز واسه عرضه دارن حسین. همه آدما همیشه به نظر من یه چیز برای عرضه داشتن و دارن و خواهند داشت. اصلا ببین خیلی عجیب‌تر به نظر من این دوره بیشتره. این دوره هر کسی تو یک تعدد تجربیات داری میگی؟ تعدد تجربیات یک ور قضیه است. نوع تجربه کسب کردن یه ور دیگه قضیه است. تو قبلا لازم بودش که یا سنت بگذره تجربت بره بالاتر، یا یک سختی مضاعفی بکشی تجربه زیادتری رو کسب کنی، یا یه سری موارد دیگه. این روزها تو لازم نیست بزرگ باشی برای اینکه تجربه زیاد داشته باشی. میتونی سنت کمتر باشه اما تعدد تجربهات بالا باشه. چرا؟ چون نوع زندگی تغییر کرده. ولی خارج از این موضوع به نظر من این روزها همه یه حرفی واسه زدن دارن. یه چیزی دارن که تو ازشون بگیری و بتونی تو زندگیت استفاده کنی. حالا بسته به خودت البته. همینو می‌خواستم بگم. تهش ولی بستگی به تو داره. به شخصیت تو داره، به کاراکتر تو داره. میخوای استفاده کنی یا نمیخوای استفاده کنی. من برام جذابه. چقدر خودتو شکارچی خوبی میدونی؟ نه بابا این حرفا چیه؟ نه جدی. زیاد. اما همه اسمشو این نمیزنن. چی میذارن؟ بعضی میگن مثلا سیاست داره. مثلا دیدی از این کلمه ها که استفاده میکنن. مثلا 7 خطه، رفت نشست، حرف زد، اینو در آورد ازش و اینا. ولی واقعا اینجوری نیست. شاید قشنگترین کلمه‌ای که راجبش شنیده بودم همین بود. شکارچیم. یعنی از موقعیت، از آدمه، از حرفه، از کلمه، از میزه، از گردوه، از نشستنه. اگه بتونم سعی میکنم استفاده کنم. ولی راستشو بهت بگم بیشتر تو نقطه‌ای قرار میگیرم که این عوض میشه و آدما این استفاده رو از من میکنن. یعنی انقدر راحت چیزایی که دارم و در اختیار همه قرار میدم، بیشتر شکار میشم تا شکارچی باشم. شاید شکارچی بودنه واسه خودمه، تو درون خودمه، اما به راحتی شکار میشم. این اعتماد به نفس بالا نیستا. یعنی اتفاقیه که دارم میبینم. خب آخه اصلا تجربه زیسته‌ای که تو داری متفاوت از بقیه دیگه. با قشرهای متنوع زیادی سر و کار داری، با اون آدم‌هایی که سر و کار داری عموماً نسبت به عام جامعه متفاوتن، یا دنبال ورزش‌های خاصی هستن، یا دنبال فعالیت‌های خاصی هستن، یا شخصیت‌هایی هستن که اصلا نگرششون به زندگی متفاوته. یعنی همه اینا داره تو رو یک جای دیگه ای از عام جامعه میبره. قطعاً وقتی با اونا هم دمخور میشی و آدم شکارچی هم هستی، 4 تا چیزا بری برداری از سمت اونا بیاری، 4 تا چیزا باهاشون بری به صورت مشترک تجربه کنی، متفاوت میشی. ولی دست گذاشتن من روی شکارچی بودنه به خاطر ویژگی های پشتش بود. از دید خودت چه ویژگی هایی داری تو دلارام که تو رو به شکارچی بهتری تبدیل کرده؟ من یه سری جواب آماده دارم نسبت به شخصیتایی که این تیپی هستن، ولی دوستم
بدونم خودت یعنی فکر کس دیگه هم میکنی شبیه من هست؟ نه کس دیگه شبیه تو نیست ولی شکارچی زیاد داری. خود منم چه حس بدی شکارچیه. دارم. خب حالا تو بگو چی بگم؟ همون جواب آماده ها رو. نه میخوام بدونم خودت فکر میکنی چه ویژگی شخصیتی داشتی که شکارچی شدی؟ شکارچی هستی، شکارچی موندی. الان میتونم یه جواب دخترانه احساسی بدم. بده خب ببینم چیه. من از خیلی سن کم شروع به کار کردم. اصلا مهم نیست چجوری، به چه روشی غیر. این جملات روتینم که همه میگن آخ پول نمیگیرم از مامان و بابام و اینا. اوکی همین روتینا رو هم داشتم. ولی من یه پوزیشن های شغلی رو تو کارم تجربه کردم که شاید حتی وقتی میمدم خونه به مامانم نمیتونستم بگم که تو فکر کردی مثلا من دارم میرم اینجا مثلا مدیر فلان قسمتم ولی نیستم و یه تونه بهم گفتن باید بری فلان کارم انجام بدی. کار بد نه ها، ولی میخوام بگم شاید من چون تو همه این پوزیشن ها کار کردم، یعنی هر نقطه‌ای رو که الان دارم راجع بهش صحبت میکنم یه دور تجربهش کردم. شاید چون هم اینجا بودم هم اینجا بودم. شاید چون یه روزی با این آدما داشتم معاشرت میکردم، یه روزی با این آدما داشتم معاشرت میکردم. شاید انتخاب کردم این وسط باشم ولی همه رو تجربه کردم. حالا این آدمایی که میگم نه آدمای پایینا، یه مدل آدمای دیگه‌ای. پس مثال بگم یه روزی ممکنه جزو اون پارتی کنا بودی که تو پارتی‌ها داشتی میرفتی. آره امروز جزو اونایی هستی که پارتی‌ها رو داری برگزار میکنی. شاید لفظش اینجوری مثلا میگم که آدم‌ها بتونن درک کنن منظور چی از موقعیتی که میخوام بهت بگم که من یاد گرفتم اگه میخوای یه نقطه به نقطه دیگه برسی خیلی چیزا خیلی پارامترها تاثیر داره، ولی اولین و مهمترینش شاید به اصطلاح تو اون شکارچی بودن است. من شکار کردم اتفاقای دور و برمو، آدمایی که سر راهم قرار گرفتن، موقعیت‌های شغلی که بهم پیشنهاد شده، موقعیتایی که بعد توش خودمو نشون میدادم، جاهایی که باید تصمیمای اشتباه میگرفتم و تصمیمای درست میگرفتم، جاهایی که باید انتخابی میکردم که خیلی سرنوشت ساز بود، جاهایی که باید همه این موارد من تصمیمم بر این شد که به جای اینکه شکارشم شکارچی باشم. الان شاید به یه نقطه رسیدم که چون همه اینا رو رفتم و کارا رو انجام دادم، یه نفر ترجیح میده که خیلی زودتر از اینکه این مسیر رو بخواد بره منو شکار کنه برای اینکه به این مسیر رفته برسه. نه اینکه من آدم خاصی باشم و نه، آدمو سعی می‌کنم مسیرشون رو کوتاه‌تر کنن. شاید من عقل نداشتم که انقدر مسیرمو طولانی کردم. ولی این احساسی بخوام بگم شاید دخترونه بخوام جواب بدم دلیلش این بوده. ولی دوست دارم تو بدونم که دلیل چیه برای این گروه آدما. ماجراجو بودن، آدم‌هایی که بلند پروازن، خواسته‌های زیاد دارن، آدم‌هایی که تشنه یادگیری‌ان. اینا یه سری پارامتراییه که داره کمک میکنه یک جور دیگه به مسائل نگاه کنن، یک جوری رو هوا همه چی رو قاپ بزنن برای خودشون بخوان برداشت کنن. این اخلاقو دارم. کدوماشون برجسته تر از همه است؟ بیشتر دنبال یادگیری؟ بلند پروازی. آره. چرا دروغ؟ نه خیلی قشنگ. منم آدم بلند پروازیم. دوست دارم. بلند پروازی خیلی دوست دارم. بلند پروازی چی بهت میده؟ تست قدرت. تا کجا؟ نمیدونم. بهش فکر نکردم. دروغ میگی. چون آدمای بلند پرواز میدونن دنبال چیه. تا چی؟ تا حالا شده توی یه موقعیتی قرار بگیری که خیلی حس بدی بهت بده و بعد با خودت بگی که درستش میکنم. یه روزی همه چی برعکس میشه. بارها. تا موقعی تمام اون بارها تموم بشه. بر من مسیر بوده. یعنی یک زمانی مسیر بوده. تعداد دفعاتی که مثلا تو یک سال داشتم اون حس رو تجربه میکردم انقدر بوده، 100 بوده. الان رسوندمش به جایی که 1 بشه. تموم نشده برام. نه، یه سریاش عمیقاً اذیتت میکنه و تو به خودت میگی نمیذارم اینجوری بره جلو و درستش میکنم. تا جایی که اون چیزایی که عمیقاً اذیتت میکرده به طور کامل درست بشه، به نظر من میخوام بلند پروازی ما ادامه بدم. اما بعدش میسپارم به قول تو اینکه آقا این مسیر تموم شد.
حالا من رسیدم به یه نقطه، یا مسیرم رو ادامه میدم یا دور میزنم برمیگردم، یا اگه نه همینجا میخوام ثابت بمونم. ولی الان من هنوز اینجام که هستن چند تا مورد دیگه ای که بلند پروازی نیاز دارم تا بتونم حلشون کنم، تا بتونم بگم که من به خودم یه قولی دادم باید انجامش بدم. تو سربسته گفتی من میخوام سمت خودم رو سرباز بگم. خدا رو شکر که فقط سمت خودت سرباز بگم. تو رو که زورم نمیرسه، اگه دوست داشتی تو هم بگو، اجباری درش نیست. من چون از وقتی یادم میاد، کامل یادم میاد، همیشه تو اقلیت ها بودم. اقلیت درونگرا، چاق، اونی که مثلا بچه فلانجاست، اونی که پسر فلانیه، اونی که توی فلان حوزه داشته کار میکرده. هی منو گذاشتن یه گوشه‌ای، هی منو مجبور کردن که کامل نتونم خودم رو زندگی کنم. حالا نتیجهش این شده که با روانبونه مثلا حقارت من بزرگ شدم، خود کمبینی داشتم و یه جنگ درونی و همیشه باش داشتم دست و پنجه نرم میکردم که بتونم خودم رو از اقلیت جدا کنم، ببرم سمت توده، سمت عامه. از یک جای به بعد متوجه شدم راهکارم این نیست. راهکارم اینه که هر کی هستم، هر چی هستم، تو هر قشری هستم خودم باشم. افتادم توی جنگیدنه با خودم. یعنی این بلند پروازی‌های من رفت سمت این که خودم شدم مسئله. دیگه مثلا این نبود که آها این قشری که داشتن به تو زور میگفتن، داشتن تو رو بولی میکردن، داشتن از تو سوء استفاده میکردن، من حال اونا رو بگیرم، پوز اونا رو نمیدونم به خاک بمالم، فلان کار رو بکنم. برای خودم شده. برای مثال مثلا الان چیزی که بیشترین ذهن، بیشترین توان و انرژی از من داره میگیره اینه که من کوزی کورنر رو تبدیل کنم به یه پادکست بین المللی. چرا؟ چون میخوام پوز خودم رو تو این بخش هم به خاک بمالم، بگم آقا فلان کار رو میشد کرد، من رفتم انجامش شدم. بحث من بقیه هم نیست، خودم. حالا برای تو چی؟ برای تو هم آیا مثلا یه مسئله فردیه یا واقعا اینطور که داری میگی اون حسه رو که یک سری آدم ها داشتن در تو ایجاد میکردن رو میخوای از بین ببری و بشکنی؟ ببین خب خیلی چیزا میتونه باشه. من توی حرف بامزه زدی. میگی من همه اینا رو تحمل کردم، یه سریش رو تموم شد و الان با خودم به این نتیجه رسیدم که نه دیگه الان خودتی و این قضیه تمومه. میخوام بهت بگم که چندین حالت وجود داره. یه موقع اینه که تو انقدر منشت میره بالا، انقدر نوع نگاه و رفتارت عوض میشه که به این نقطه میرسی که میگی اوکی الان من یه هدفی دارم، پادکستمه، به بعدم میخوام بین المللیش کنم. این یه قضیه جداست. این انگار که تو راهتو مشخص کردی، هدفتو مشخص کردی و دیگه خودتو از این قضیه مستثنا کردی. من هدفمو مشخص کردم. یعنی گفتم که الان اینجام دارم این کارو انجام میدم، میخوام این اتفاق بیفته. حالا خیلی چیزا ببین، شاید مثلا اینجوری واسه توضیح بدم. شاید اگه سالهای دورتر از من سوال میکردی تو این سنی که الان دارم با تو صحبت میکردم کجام، من اینجوری بودم که من تو این سن احتمالاً مثلا ازدواج کردم، ایران نیستم، مثلا کارم یه چیز دیگه است، بچه دارم، فلان دارم، از هر کدوم از این موارد. خب زندگی تو رو دستخوش تغییرات میکنه. ولی بحث سر اینه که تو داری از من سوال میکنی چی بوده تو کدوم دوران که تو رو انقدر اذیت کرده که داری واسه اون تلاش میکنی. میخوام بگم این نبوده. این بوده که تو زندگی حرفی که تو میزنی بوده، جایی که میخواستم باشم نبودم، مسیر زندگیم عوض شده، یه اتفاقای دیگه‌ای برام افتاد. مثلا بذار اینجوری بهت بگم، حالا اینا درد و دلی خودمونی. من تا قبل از اینکه پدرم فوت کنه، اصلا مریض بشه، با خودم اینجوری فکر میکردم که من از ایران میرم، اونور درس میخونم، مامان بابام دارن کارمو میکنن، اوکیه، میرم مثلا اروپا درسمو میخونم، میام فلان اینا. بعد فکر میکردم تو این سن دیگه الان یه خونه ویلایی تو آمریکا و یه شوهر و 4 تا بچه و یه سگ نمیدونم گلدن و لاپ لاپ لاپ. چند سالت بودین خیال بافی می‌کردی، رویا پردازی می‌کردی؟ 16 سالگی. تا اون موقع فکر میکردم 25 سالگی پیرترین زمان زندگی منه.
امروز که دارم با تو صحبت میکنم خدا رو شکر از اون دوران خاطراتم نه اروپا رفتم درس خوندم، نه همسری دارم، نه خونه تو آمریکا دارم، نه 4 تا بچه دارم، نه حتی سگ. یعنی میخوام بهت بگم چقدر دورم از اتفاقایی که فکرشو میکردم. پس بنابراین زندگی بهم یاد داده که خیلی بامزه است که هدفت اینه که یه پادکستی داری و میخوای بین‌المللیش کنی. اما به من یاد داده که خیلی رو هدفهای طولانی مدتت هم اینجوری نباشه که فکر کنی حتما بهش میرسی. یه اتفاقی ممکنه خدای نکرده بیفته. اما در مقابل این که بگی اتفاقی تو بچگیت افتاده که باعث شده به این نقطه آره افتاده. یه سری حرفا بوده، یه سری نقاطی بوده که توش قرار گرفتم و اذیتم کرده و دلم نمیخواسته که تو این نقاط قرار بگیرم. مثل چی؟ مدرسه که میرفتیم یادته که آدما جمع میشدن دور هم دیگه، بچه‌ها جمع میشدن. زمان ما اینجوری بود دیگه، تو مدرسه رو زمین میشستیم. من همیشه اون بچه شیطونه بودم. بقیه رو کنترل میکردش. تو مدرسه تو کلاس یه اتفاقی میافتاد. خداگاهم بودم، محبوبینم حتما بوده دیگه. مامانم هم که یادش نمیاد یه روز با افتخار اومد باشه مدرسه دنبال من. یا کارنامه‌مو می‌خواستم بدم، میدونست که گند زدم، یا میدونست منو واسه تقلب خواستن، یا میدونست یه گند دیگه در هر صورت تو مدرسه زدم. نمره انضباطت خواستم کم کنم. نمیخوام مستقیم اشاره کنم چه اتفاقی واسه من افتاده، دارم با یه مثال دیگه میگم. من از اون موقع‌ها یه چیزی خیلی ناراحتم می‌کرد. نمیدونم چرا، این خصوصیت اخلاقی بود. این که میدیدم یه آدمی تک و تنهای گوشه است و کسی بهش توجه نمیکنه، کسی باهاش حرف نمیزنه، کسی تحویلش نمیگیره، هرچند اون آدم تمام این توانایی داره برای اینکه اگه توی یه جمعی قرار بگیره بهترین باشه. این نقطه ضعف من نسبت به آدما بود. من هنوز که هنوزه اگر وارد یه مکان عمومی بشم، ببینم همه دارن با هم دیگه صحبت میکنن و یه آدمی یه گوشه است، شاید باورت نشه. یه جوری میشم که دلم میخواد من با اون آدم صحبت کنم، اون آدم اون حس بد اونجا نداشته باشه. و شاید توی یه موقعیتی من اون حس رو تجربه کردم، حالا به یه شکل دیگه. با دیتیل نگم. دلم نمیخواست تجربهش کنم. گفتم یه روزی یه قدرتی به دست میارم که این قدرت مالی نیست الزاماً، قدرت همه چی با همه. میدونید نمیخوام بگم همه چی پرفکت، وای من انقدر پولدار میشم که با جت شخصی میرم. نه، همه چی به یه حد نرمالی که خودم تو ذهنمه، که اون حس بده که اون روز و اون لحظه تجربه کردم برام جبران بشه. میگه از اون حسه یه بار بوده، یه دونه بوده؟ نه، چندین مورد بوده. میگه هنوز بهش نرسیدی؟ میگم رسیدم ولی هنوز ارضا نشدم. باید زمان میبره تا ارضا شه. اگه منظورت اینه. چه چیزی این برات ارزش داره؟ آوردی اونم به جمع برگردوندی. خب که چی؟ حس خوب. من عاشق حس خوبم. حس خوبم گرفتی. چی شد؟ همون اتفاقی که میافته که آخر ما حقوقتو میگیری. ادامه بقا. ادامه بقا شامل همین موارد دیگه. یه حس زندگیه، یه حس خوبه، یه پوله، یه خورد و خوراکه، یه روز مرگ. من اون حس خوبه خیلی واسم ارزشمنده. یکی ممکنه اومدی زندگی 10 نفر رو این مدلی مثلا تغییر دادی، 10 تا حس خوب گرفتی. بعدش چی؟ بعدش همین که صبح از خواب بلند میشی. بعدش چی؟ بعدش همین که مت یوگاتو پهن می‌کنی رو زمین، یه دونه موزیک آروم می‌ذاری، دستتو اینجوری می‌کنی، مدیتیشن می‌کنی. بعدش چی؟ بعدش این که بلند میشی میگی میخوام برم فلان ورزشو بکنم، شاید یه ذره اعصاب و روانم آروم شه. بعدش چی؟ بعدش این که اگه یه روز حالت بده به یکی از دوستات زنگ میزنی میگی میخوام امروز باهات درد و دل کنم. بعدش چی؟ فقط سبک شدنه. آدما هر کدوم یه جوری سبک میشه. من شاید با اون حس خوب سبک میشه. ممکنم اساس یه چیزی بهت بگم خیلی بامزه است. خیلی وقتا من خیلی کارا رو واسه آدما کردم و اصلا طرف متوجهم نشده. خب یه اخلاق آدمیزاده، نظر روانشناسی هم کاملا طبیعیه. تو وقتی زیاد یه کاریو برای یکی انجام میدی، برای آدم‌های متفاوت، و احساس می‌کنی که قدرشو ندونستن، یه جایی به بعد کمترش می‌کنی. درستش هم همینه، چون داری به روحیه و روان خودت احترام میذاری. ولی من حتی این کارم نمی‌کنم. چیکار می‌کنی؟ همچنان همون روند رو ادامه میدم. انقدر برام جذابه. به من اصلا دلم نمیخواد آدم‌ها رو گزیده بشی. 1000 بار حاضر گزیده بشی؟ 1000 بار نه، ما زیاد گزیده شدم. آره. یعنی داری میگی من یه اصول فردی دارم برای خودم، اگر حتی یک کاری آدم‌ها درکش نکنن، ضربه بخورم، ولی خودم بهش اعتقاد داشته باشم، حاضرم انجامش بدم. دلم میخواد یه اتفاق عجیب تر بیفته. دلم میخواد یه سری آدمایی که نتونستن، تواناییشو داره ها، خب
توانایی درونیشو داشته اما نتونسته شو کنه و خودشو نشون بده، دوست دارم اون آدما رو گنده کنم. اگه یکی یه روزی نخواد بحثش جداست. اما اگه یه روزی یکی از یه اجتماعی طرد بشه، یعنی اگر که یه گوشه افتاده بشه و آدم‌ها نرن سمتش، نمیدونم چرا از حس بد اون آدم منم حس بد میگیرم. این مدل اخلاقیمه. شاید به قول تو به همین دلیله که دوست دارم یه سری اتفاقای عجیب در حوزه آدم‌هایی که نیستن و نبودن و ناشناختن بیفته. راست میگی. همین داشتم به این فکر میکردم که یه آدم چه موقعی میخواد تاثیرگذار باشه، چه موقعی میخواد یک اثری رو از خودش باقی بذاره. زمانی که اونجوری که باید و شاید دیده نشده، پذیرفته نشده. میشه. کجا دیده نشدی، شنیده نشدی که شاید دغدغت حتی شده؟ باورت نشه. میشه که یه آدم حتی ندونه کجا دیده نشده و کجا شنیده نشده. ولی حسه انقدر حسه قوی بوده، تجربه انقدر قوی بوده و حتی میتونه انقدر ضربه عجیب بوده باشه که تو فراموشش کرده باشی. 100%. ذهنت بخواد که فراموشش کنه ولی تو تاثیر میذاره تو زندگی. 100%. این اتفاق هم میشه بیفته. دیدی پسرا میگن فلان دختره خیلی مامانه، هی میخواد حواسش باشه، خیلی فلان باشه و اینا. خیلی عجیب. من اصلا کدبانو که نیستم، اصلا مامانم که نیستم، اصلا هیچ کاری که مرتبط به خانمم باشه خیلی خوب بلد نیستم. واقعیت خیلی مردگونه بیرون کار کن و اینا بیشتر بهم میخوره. اما یه با مزه بگم مال خارج از شوخی اینه که من بعد مادرانه در زمینه کاری برای آدم‌ها برجسته میشه. یعنی والد درونت توی فضای کاری خیلی فعاله. عجیب. خیلی بده ها. هوای بچهای تیم تو یعنی داری؟ یعنی مشورت‌های عجیب غریب بهشون میدی؟ آدمای عادی حتی. تو میای جلو من میشینی، امروز رفتیم با هم کافه، یه آدم اینجا میشه. من یه مشکلی دارم، نمیدونم مثلا اگر که اینو اینجوری کنم چی میشه؟ من یا میدونم یا نمیدونم دیگه. اگه بدونم که سری ببین به نظرم اینجوری کن فلان. بعد یارو میگه مثلا مرسی و اینا. حالا من اگه بعد میگم چه کاری؟ مثلا حال کردم. میخوای شماره من داشته باش. اگه دیگه باورت هم نمیشه. اصلا از روی شو نیست. خوشم میاد. این والد درونم به قول تو خوشش میاد، کرم داره. انگار مامان همه‌ای. تو کار ببین میتونی به کسی کمک کنی. بالاترین عنوان شغلی که توی جایگاه فعلیت میتونی تجربه کنی چیه؟ بهت بگم از اینجایی که بالاتر هستم، یعنی هستم بالاتر نداره. تو شرکت ما اشل ما نداره. تهش باید بشم مدیرامه. خب نه مدلمه، نه میشم، نه تجربهش میکنم. من چون دقیقا میدونستم اینجا بن‌بسته برای تو پرسیدم، تو تله انداختمت که بعد بپرسم شغل بعدی که میخوای بری و احتمالاً خودت راهش بندازی چیه؟ باورت میشه اگه تا این سن هنوز راش ننداختم، به این دلیله که هنوزه نمیدونم راجعش و مطمئن نیستم. و اگه فکر میکنی دارم اغراق میکنم به خاطر اینه که اینو تصویره و داره ضبط میشه و بعد یکی میبینه، نه اصلا. میدونی چرا؟ چون حتی بارها با خودم فکر کردم تو همین شرکتی که هستم پوزیشن شغلی ما عوض کنم. حسین حاضرم همه کارهای شرکت رو انجام بدم ولی این پوزیشنم داشته باشه. یعنی من نمیدونم چی تو ذهنم داره میگذره. نمیدونم چیش واسم عجیبه. نمیدونم چیش واسم خارق‌العاده‌اش کرده. نمیدونم عاشق اون کاراییم که میتونم یهو صبح خواب بلند شم انجام بدم. عاشق اون ایونتاییم که باید 4 صبح از خواب بلند شم ولی هیچ کس پشت صحنه‌شو نمیدونه و همه دوتا استوری ازش میبینن که او چقدر داره بهشون خوش میگذره. عاشق اینم که میرم سفر تولید محتوا بکنم، مجبور میشم برای اینکه هواپیما پروازش کم شده بخوابم کف اتوبوس و از شابهار برم زاهدان، از زاهدان بیام تهران. یا عاشق اینم که میرم یه دونه ایونت برگزار میکنم برای تولید محتوا، میرم فلانجا، پلیس تو راه میگیرتم و شاید مجبور شم حتی شب کلانتری بخوابم. نمیدونم عاشق چیشم ولی میگم هر کاری دیگه که میکنم این شغل رو داشته باشه. ببین اصلا این شغل یه چیزایی با مزه‌ای داره پشتش که شاید خیلی از آدما ندونن. من یه بار تو پیست دربندسر بودم، یکی از بچه‌ها خیلی بامزه و من گفتش که امروز مثلا با هم دیگه گپ و گفتی داشته باشیم، من تو پیجم میخوام بذارم. گفتم باش بذار. اینفلوئنسر بود؟ آره. بعد یه جا من گفت یکی از سختی‌های کارتو بگو. من یهو برگشتم نگاه کردم
مثلا لازم نیست راه دور برم، صبح داشتم رد می‌شدم راه صاف. این تابلوهایی که داشتیم تو پیس می‌زنیم واسه تبلیغات اینجا بود. یا کارگر اینجا داشت منو نگاه می‌کرد، تابلوها دستش ول شد افتاد. این زانوی من اینجا تا اینجا کبود شد. ولی اگه فکر کنی تونستم بشینم مدیونی، چون 5 دقیقه بعد شروع یعنی مجبور بودم به خود کارگر بگم ولش کن، جمعش کن، با هم بگیریم بریم وصل کنیم. همین واسه من جذابه. یا تنم درد میکنه یا مغزم معیوبه یا یه مشکلی دارم دیگه، ولی اینا واسه من جذابه. کمم پیش میاد واسه کسی جذاب باشه، خودم دارم میگم. من برای این کار، برای این برندا، برای این شرکت بهترین دوران زندگیمو گذاشتم و شاید کسی ندونه، هیچ منتی هم رو سر حتی کسی که صاحب مجموعه است نیست. ولی من از همه پنجشنبه جمعه هام، از خیلی از مسافرتام، از خیلی از خوشگذرونیام گذشتم. شاید خیلی از پنجشنبه جمعه که همه داشتن اشغال میکردن، رفتم وایستادم تا آخرین لحظه، تا ساعت 2 نصف شب مثلا یه جایی یه چیزی رو ست کنم که برم. مثلا ایونتس دارم، برم سر کار، برم این کار بکنم. ولی برام همش جذاب بوده. جای پشیمونی نداره. فیدبکش رو در لحظه داشتی میگرفتی دیگه. شاید. حتی راجع به اونم مطمئن نیستم. اتفاقا بدم نمیاد آدمو بهم فیدبک بدن، ولی حتی راجع به اونم مطمئن نیستم. نه مستقیم، نه حتی غیر مستقیم. وایسادی چه میدونم تو همون پیست دربنسر، با اینکه تنت زخمی بوده، فرسوده بوده، خسته بودی، ولی نگاه کردی از بالا دیدی 100 نفر اومدن اون پایین پیست دارن میگن میخندن، شب خسته و لولورده اومدن گفتم اوه چقدر خوش گذشت، دمت گرم دلی. یعنی اینا اون چیزاییه که ولی حالا بذار من یه سوال ازت بپرسم. بپرس. به نظرت کی اینا یه آدمو ارضا میکنه؟ کی دیگه واسه جذاب نیست از بالا 100 نفر رو ببینی؟ میخوام از تو بپرسم، من نمیدونم راجع به خودم، تو بهم بگو. در کی مورد میشه تو بگم که یا در مورد خودم بگم؟ به صورت عادی و روتین بگو، بعد من بگم کجا آنورمالم که هنوز عادی نشده. چون در حالت عادی 1 2 3 5 10 100 1000 هیچ وقت عوض نمیشه. پس تو هم موافقی با این قضیه؟ آره. هیچ وقت نه تکراری میشه نه خسته کننده میشه. همیشه همه جا لذت بخشه. باقی یه چیزی هم آدمایی که کار اجرایی این مدلی نکردن در موردش نمیدونن. هر چقدر کار سخت علاوه فیزیکی، روانی، جزء 4 تا کار پر استرس دنیاست، استرسای دنیاست، ولی وقتی تموم میشه یه لامصب، یه انرژی به آدم میده، یه حالی به آدم میده، یه دوپامین راشی رو تو تجربه میکنی که هیچ جای دیگه پیداش نمیتونی کنی. اصلا عجیب. ما آوا سنتر جشن تولد کردیم. اون موقع اون طبقه کلا خالی بود، طبقه هشتمش. و ببین باورت نمیشه، شاید من بهت بگم که ما 1 هفته میرفتیم اونجا بعد از ظهر، وسیله میبردیم، سرد که دارم بهتون میگم، یعنی تو فکر کن دور تا دور بازه دیگه، بادیه که از اون مثلا رد میشه و کی دیما برف سوز با اینو ببر اونو بیار اینا. و آوا سنتر در پارکینگ رو میبست چون تعطیل شده بود پاساژ دیگه. 1 2 ما گرد و خاک فلان اینا میرفت و بعد من صبحش دوباره بلند میشم میرفتم سر کار، دوباره از سر کار. و روزی که ایونت برگزار شد احساس چقدر بعد، حتی اون روز پر استرس ها، ولی اگه فکر کنیم مثلا روز بعدش گفتم امروز روز آف منه، استراحت کنیم دیگه نریم سر کار. من رفته بودم سفر کاری این 2 هفته پیش. بعدش اینجوری بود که خب بچه‌ها گفتیم سفر بودی خسته شدی نیایید. مدیرم به من زنگ زد گفتش که سر کاری استراحت بکن. سر کارم. مطمئنم خودش یه آن از ذهنش رد شد این دیوونه میمونه چیزیه. یه امروز استراحت میکردی. نمیتونم. برام سخته. کاملا میفهم چی میگی. کاملا میفهم. من هنوز از جلوی هر مغازه‌ای که رد میشم، از جلوی هر نقطه‌ای که رد میشم، این لوگومونو میبینم، لوگوهامونو میبینم. دیدیم مامانا رد میشن انگار اسم بچه‌شون رو بنر میبینن که تشویقی گرفته، مثلا نفر اول منطقه شده. دلم میخواد میگم آخیش وای این اینجاست، به به این اینجاست، وای چه کیفی دارم میکنم اینو اینجا ببینم. هنوز برام لذت بخشه. هم هویت داریم میدیم هم هویت میگیریم دیگه. انگار مال خودمه. اعتیادش همینه.
میگن انرژیزای اعتیاد آوره. خیلی سمت جنبندی. تو این چند ساعتی که با هم گپ زدیم از زوایای مختلفی به خلاقیت توی مارکت نوشیدنی‌های انرژیزا نگاه کردیم. با توجه به محدودیتایی که وجود داشت اومدیم بررسی کردیم ببینیم چه کارهایی داره اتفاق میفته توی فضای خارج از ایران، چه اتفاقی تو فضای ایران داره میفته، تو به شخصه چه کارهایی انجام دادی. جلوتر اومدیم متمرکز شدیم روی آدم‌ها، قشرها و مخاطب‌هایی که مورد هدف قرار میدید شروع میکنید با اونا ارتباط برقرار کردن. اومدیم یک نگاه گذرایی داشتیم به 20 و چند سال سابقه حضور این محصولات توی بازار ایران، توی رابطه‌ای که مخاطب باش دیروز داشته، امروز داره و فردا خواهد داشت. در مورد تغییرات و تحولات این 20 و چند سال گپ زدیم. اومدیم جلوتر تأثیری که رشد تکنولوژی توی این حوزه رقم زده رو با هم مرور داشتیم. یه نگاهی انداختیم روی نسل جدید که باهاشون چه مدلی باید ارتباط برقرار کرد، خلاقیت کجای کارشون قرار میگیره. از این مباحث صنعته یه ذره فاصله گرفتیم، متمرکز شدیم روی خودت. با هم مرور کردیم ببینیم اصلا دنبال چی هستی، چرا این فعالیت‌ها رو به این نحو و به این شکل داری انجام میدی، نگاهت به کار خودت چیه، دنبال چی هستی با انجام دادنش، چطوری داری خودت رو مشتاق نگه میداری، چطوری داری خودت رو خلاق نگه میداری، چه کاراکتری داری، چه شخصیت و چه ویژگی هایی داری. در مجموع بخوام بگم تو این گفتگویی که داشتیم هم بعد شخصیتی خودت رو عمیق‌تر شناختم، کامل‌تر شناختم، هم بعد کاریت رو باهاش آشناتر شدم. چیزی مونده بخوای در موردش صحبت کنی، دوستش داشتی در موردش گپ بزنی؟ تو همه زمینه‌ای که گفتی هزار شاخه است، 1000 دفعه میشه حرف زد. تازه من که اصلا خیلی کوچیک‌تر از اونم که تو این صنعت بخوام بیام بگم که این کارو باید کرد، اون کارو کرد، اینجوری رفت جلو. نه، انقدر آدم‌های صاحب نام داریم برای اینکه بخوان صحبت کنن. در مورد خصوصیات اخلاقی خودم هم که دیدی که آدما بخوان میتونن تا صبح راجع به خودشون صحبت کنن. یکی بد میگن، یکی خوب میگن. اما با این حال بسیار گپ و گفت دلنشینی بود برای من. همیشه صحبت کردم با تو بسیار دلنشینه. به خاطر اینکه آدمو میبری به سبک و سوی این که آدم چیزی که واقعا توی دلشه رو بتونه راجبش راحت صحبت کنه. خیلی ممنون از این که این وقت رو گذاشتی اینجوری با هم دیگه گپ زدیم و اینکه جلسه بعدی لطفاً سبزی غیبت شیطونی نکن. کد کورنرت میدونی چیه؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین حالت خودتی؟ من که فکر کنم میدونم. از رو حرفایی که زدم شب موقع خواب؟ نه. کی؟ موقع شکار کردن. مغزت داره به سرعت کار میکنه. موقع شکار کردن یه بخشیش شب موقع خوابه، یه بخشیش توی جلسه با آدمای مختلف نشستن گپ زدنه، یه بخشیش توی جلسه انتقال دادن یه چیزی به بچه هست. سوال دوم. البته به مودم هم خیلی بستگی داره. مودت چجوری باشه شکارچی قهارداری میشی؟ عصبی. بازش کن. موقعی که عصبانیم برای فرار کردن از عصبانیتم انگار یه ور مغزمو خاموش میکنم. انگار اون ور مغزم که دنبال این چیزا میره، به قول تو شکارچیه، یه استارس قوی تری خورده. انگار داری تا ته پاتو میذاری رو گاز کاتاف میکنه. انقدر مغزم باز میشه و بهتر کار میکنه که باورت نمیشه. این صحبتی کردی سوال بپرسم، ممکن لجت در بیاد. رابطت با خودت چجوریه؟ خوبه یعنی چجوریه؟ یعنی میتونه بهتر باشه. پذیرش داری نسبت به خودت یا سوالاتو همون جوری که میخوای بپرس. میخوای بگی آدم انتقاد پذیری هستی یا نه؟ نه. چی؟
میخوام ببینم که خودت اینجوری که هستی قبول داری. آفرین. بستگی داره. به تو داری کلی سوال میکنی، من جزئی میگم توی یه سری موارد آره، توی یه سری موارد نه. من احساس میکنم بخوام نه رو بگم، ببین نمیخوام، یعنی بازش شاید خیلی شخصی باشه، پیش خودم باشه، تو ذهنیت خودم، ولی اینکه اصلا قبول ندارم میشه اون نقطه‌ای که اصلا چرا نباید قبول داشته باشه خودتو. به خاطر اینکه من احساس میکنم تواناییم خیلی بیشتر از اینی بوده که الان هستم. احساس میکنم من در حد تواناییم به نقطه‌ای نرسیدم. چیزی که باعث میشه منم خودم رو هول بدم، بقیه رو هول بدم، دقیقا همینه. من همیشه میگم فلانی پتانسیل تو انقدر باید اینجا بری. برای خودم هم همینه. پتانسیل من بالاتره، بیشتره. برای همین هم راضیم هم ناراضیم. من اونجایی راضیم که میگم اگر کاریو انجام دادم سعی کردم تا حد توانم درست انجامش بدم. اونجایی ناراضیم که میگم خیلی از وقتا سر تیچ و پوچ الکی گیواب کردی، بیخیال شدی، در صورتی که اگه بیخیال نمیشدی الان کجا بودی؟ خیلی وقتا اونقدر که باید واسه خودم احترام قائل نشدم که چیزی که تو ذهنم اومده رو انجام بدم. نمیگم دیر شده، اما نمیگم که مثل سابق وقت دارم. حداقل بهتر از الان به بعدش یه جوری بهتری بره جلو. یعنی حتی مطمئنم که اگه یه بار دیگه برگردم عقب، دیدی از همه سوال میکنن، خیلی روتین میگن فکر میکنی یه بار دیگه برگردی عقب همین شغل رو انتخاب میکنی، همین روش زندگی رو میری جلو؟ شغلمو نمیدونم، واقعا نمیدونم، به خاطر اینکه چیز دیگه رو خیلی تجربه نکردم. شاید توی شغل دیگه هم میتونستم آدم موفقی باشم، شاید واسه خودم جذاب‌تر، شاید خیلی دکتر خوبی میشدم، ولی مسیر زندگی نه. خیلی کارهای دیگه میکردم، خیلی کارهای دیگه. خیلی جاهایی که دیدی میری تو خودت میگی وای الان نه خیلی ناراحتم، خیلی اینجوری. میگم نه بابا چه ناراحتی، پوشو. من تو دوران بچگیم تمام کلاسایی که تو فکر میکنی رفتم، از نقاشی، پیانو، ساز، نمیدونم بسکتبال، شنا، هر چی که تو فکرشو بکنی، تا شطرنج رفتم، مامانم نوشتم. امروز که با شما صحبت میکنم حتی یکیش به عنوان سرگرمی جزو زندگیم نیست. این به این دلیل نیستش که وای من وقتشو نداشتم، وای من اصلا دور و برم چیزی نبود، من اصلا استعدادی نداشتم، وای اصلا پولشو نداشتیم، وای نه، همش بهونه است. من اگه میخواستم میتونستم وقت بهش اختصاص بدم، خودم ندادم. دیره؟ نمیدونم، ولی میدونم که دیگه مثل سابقم زود نیست. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ خیلی بامزه است که بگم که به مامانم، ولی دلیلش یه چیزه. تنها کسی که من وقتی غر میزنم، وقتی حالم بده، وقتی تمام این موارد دارم میگم که بعد میخوام به جمع‌بندی برسم، اون دیواره است، اون کیسه است که من مشتامو بزنم، نمیدونم قرامو بزنم، خودمو پرت کنم و هر چیزی، مامانمه. البته شاید به این دلیل که تو با هر کسی که احساس راحتی میکنی خودتو بیشتر رها میکنی که نشون بدی، ولی همیشه سعیشو کرده که انگیزم باشه واسه اینکه ادامهش بدم. و چون جای خالی بابا من واسم پر کرده، برام بسیار جایگاه ویژه‌ای داره. اصلاً شعار نیست. اصلاً دیدی تو همه برنامه‌ها میای همچین حرفی میزنم، برای من قضیهش فرق میکنه. من خیلی هم اخلاقام خوب نیست. یعنی من ممکنه که همه بگن وای عجب آدم صبوریه، وای چقدر من فلان کرد، نه یا خیلی عصبیه، الان عصبی میشه 2 دقیقه دیگه ساکت میشه. همشو اگه قرار باشه اجازه تخلیه کنم متاسفانه خونه است و کنار مامانم. از همینجا ازش تشکر میکنم که انقدر صبوره. امیدوارم که طولانی مدت سالم و سلامت باشه. انشالله. دلی دمت گرم. دم شما گرم. خیلی مزه داد. خیلی ممنون که دعوتمو پذیرفتی، به کوزی کورنر اومدی. مرسی از شما. خوش گذشت شما. مرسی. همونطور که میبینید این کار تیمی و کلی آدم برایش دارن زحمت میکشن. بارها و بارها گفتیم، بازم میگیم، تا آخر عمرمون هم تکرار میکنیم. کوزی کورنر هدف این رو گذاشته تا تبدیل به یک پادکست بین‌المللی بشه. برای این کارم به کمک شما احتیاج داریم. ما رو به دیگران معرفی کنید. کانال‌های مختلف ما رو درش عضو بشید. کمک کنید جامعه مخاطبمون رشد کنه. هر چقدر جامعهمون بزرگتر بشه، قدرت رسانه‌ایمون بیشتر میشه.
و اینطوری میتونیم من مهمونای غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان و در مورد خلاقیت و کوزی کورنرشون ماجراجویی کنیم. مراقب خودت باش، به زودی میبینمت. Cozy Corner.